آقا این ویدیو رو من اومدم ادیت کنم، من نمیدونم، من موهامو کوتاه کرده بودم، هدفون گذاشته بودم، نمیدونم آجی به شکل عجیبی این موهای من تو تصویر دیگه. خلاصه خواستم بگم سوژه نکنین، ما اونطوری نیست. نمیدونم چرا تو این ویدیو اینجوری افتاده، خودم نگاه میکردم خیلی زایه است، ولی خواستم بگم که در جریانم. نمیدونم چرا قیافه ما اونجوری افتاده تو ویدیو، ولی دیگه سوژه نکنین دیگه. دمتون گرم. چطوری شبی؟ خوبم، شما چطوری؟ رو رشدی؟ قربونت برم. تو فکر کنم رشد که دیگه رشد ما استاپ شد. نه ولی تو همش داری ورزش میکنی و خیلی حسابی مشغولی. دمت گرم. آره هر روز سعی میکنم که ما 2 بار معمولا ورزش میکنیم به خاطر شغلمون، ولی یه بار رو بکنیم دیگه. ولی من اتفاقا چند وقت داشتم سرچ میکردم که کی گفته مثلا ورزش روزی باید یه بار بری نیم ساعت بزنی، مثل غذا خوردن که شاید یه وعده گنده میخوریم نهار و شام اونطوری شاید غلطه. مثلا من فکر می‌کردم شاید واقعا باید صبح نیم ساعت ورزش کنی، حالا کمتر اونقدر سنگین نباشه، دوباره شبم باید مثلا یه 20 دقیقه نیم ساعت ورزش کنی. این هست یه همچین کاملا کانسپتی درست هست؟ میگی. آره ببین نه همچین کانسپتی نیست. تو درست میگی که حتما نباید اینجوری باشه. میتونه بستگی به لایف استایلی که خودت داری و گولی که داری. ببین مثلا اگه پروفشنال داری ورزش میکنی، حتما باید روزی چند بار بدنسازی اون رشته‌ای که داری ورزش میکنی رو باش ورزش کنی. یعنی مثلا فوتبال بازی میکنی، با توپ حرکت کنی، بازی کنی، یه بدنسازی خودش داره، یه کاردیو داره. بستگی داره کدوم لول توی زندگیت هستی از لحاظ ورزشی. گولت چیه؟ میخوای لاغر کنی، فست‌تر لاغر شی؟ اینکه غذا حالا 2-3 وعده سنگین برای یه سری ها میسازه، برای یه سری هم تحقیقات الان نشون داده که وعده‌های کوچیک‌تر بخوری، رپای بالا، مراتب بالا، تعداد بالا، خیلی بهتر تغذیه میرسونه به بدن، ماسلات بهتر رشد میکنه، مخصوصا برای کسایی که میخوان لاغر شن. اگه غذاشون رو بتونن تقسیم کنن تو روز به 5-6-7 وعده، ولی وعده‌های خیلی کوچیک، خیلی زود میتونن وزن. من رفیق دارم صبح میرن کاردیو میکنن، شبا میرن وزنه میزنن. یعنی دیدم کسایی رو که میشکنن اینطوری ورزش میکنن و روزی 2 بار ورزش میکنن. بله. حالا منم روز 2 بار تو ورزش کردن به خاطر کارته، به خاطر اصلا من نمیدونم تو چیکار میکنی، چون تو آخه از که همه کاری میکنی. یعنی مثلا ساز میزنی، ورزش میکنی، بعد نمیدونم کار کامدی میکنی، بعد بیزنس میکنی. آره بیزنس میکنی، آب حوض میکشی. آره. بعد آدم این وسط میمونه که چجوری باید مثلا تو رو با کدوم تایتلت باید بشناسی. من خودم البته همچین مشکلی دارم. یعنی مثلا من هر موقع مثلا این تایتل ها هست، مثلا میری یه جایی مثلا میگه شغل، مثلا من خودم واقعا نمیدونم چی باید بنویسم. میدونی یعنی مثلا اینجوری هم که مثلا برنامه نویس یا مثلا مدیر پروژه یا مثلا نمیدونی چی باید بنویسی، چون خودم اصلا با هیچ کدوم از اینا نمیشه. یعنی من اون تایتل نیستم، من تعریف تایتل نیستم. من هیچ وقت، من یه آدم خیلی جنرالتری ام تو دنیا. میدونی شغلم واقعا نمیدونم چیه و نمیگم هم لزوما این کار درستیه. ولی تو الان خودت چجوری معرفی؟ الان شما بری یه جایی جلوت زده باشن شغل، تو چی می‌نویسی؟ الان بهت میگم من یه چیزی خیلی جالب یاد گرفتم خیلی سال پیش، 10 سال پیش. من کار ماشین میکردم، بادی شاپ داشتم و کار بیمه انجام میدادم، اینشورنس و اینا. اکثر کلاینتام تو اون یه دوره زمانی خاصی دخترای استریپر بودن، کسایی که کارشون استریپینگ بود، ماشینای خوب داشتن، درآمد بالا، بیمه ها همه خراب بود به خاطر اینکه تیکت میگرفتن و نمیدونم همه تصفی می‌کردن اینا. هر دفعه ما شغل اینا رو جلوی اونجایی که نوشته بود ایمپلویمنت، مثلا ایمپلویتون چیه تو فرمه، اینا می نوشتن سلف ایمپلوی. من اینو یاد گرفتم. توی جهان اول تو هر کاری که میکنی غیر از اینکه کارمند جایی باشی یا جاب مشخصی داشته باشی، اگه نداشته باشی میتونی بزنی سلف ایمپلوی، یعنی اینکه خودت کار خودتو داری انجام. آره اینو قبول دارم، ولی سلف ایمپلوید شغل، حالا خب فرمو پیچوندی، حالا سوال من چرا میپیچونی؟ تو رو باید چیکارت کنی؟ یعنی مثلا چی باید بگی؟ ولی سلف ایمپلویدی یعنی ببین
اولا که تو جهان اول که زندگی میکنی مثل امریکا و نورت امریکا و حالا اروپا هم حتی باید چند تا کار بکنی. الان حتی ایران و این ور اون ور هم اونجوری شده، با یک کار امورات هیچکی نمیگذره. یعنی تو اگه مگر اینکه اون یک کار خیلی خیلی فوکست باشه، درسشو خونده باشی، یه دفتر دستگی باز کرده باشی، تازه اونایی هم که این کارو میکنن در کنارش 5 تا کار دیگه هم انجام میدن که نمیگن. مثلا طرف مورگیج بروکره، خونم میفروشه، ماشینم برات بغلش میفروشه، یعنی همه کار میکنن. حالا خود من از 15 16 سالگی که از ایران اومدم بیرون خیلی به ماشین علاقه داشتم. تو سن 17 سالگی رفتم تو کار ماشین، یعنی ناخودآگاه کشیده شدم به علاقم. تو کار سیلز ماشین بودم، سیلز میکردم. اولش اصلا میشستم ماشین، بعد شروع کردم سیلز، یاد گرفتم، سیلز کردم، بعد موو کردم تو کانادا که اومدم. خب چون تجربه داشتم از انگلیس بودم اولش، اونجا کار ماشین میکردم. اینجام ناخودآگاه سریع تا رسیدم مجله ایرانی، اون موقع مجله بود، باز کردم و یه دونه دیلرشیپ گیر آوردم، رفتم تو کار ماشین دوباره. همچنان این کار ماشین من ادامه داره، یعنی یه فکر میکنم الان 16 17 ساله 18 ساله که تو کار ماشینم. حالا از سیلزش، فایننسینگش، بعد یه مدت نزدیک 12 سال بادی شاپ داشتم. یکی از بزرگترین بادی شاپ های کانادا رو دارم، جزو فکر میکنم 100 تای اول کانادا بودم. بعد از بادی شاپ تصمیم گرفتم که جیم باز کنم، اونم علت داشت، حالا علتشو بهت میگم. بعد از یه مدتی به این نتیجه رسیدم که کار من نیست بادی شاپ داشتن. حالا به چند دلیل. از لحاظ ریسپانسیبیلیتی شو اینا اصلا نمیگم، هر کاری ریسپانسیبیلیتی خودشو داره. این که کار ماشین درست کردن، ماشینای تصادفی رو درست کردن به تو انرژی مثبتی نمیده در روز، یعنی از کارت نمیذاره لذت ببری. البته بستگی داری به اون کار چجوری نگاه میکنی. اگر شخصیتی مثل من داشته باشی که با هر اخم طرف تو هم اخم میکنی، ناراحت میشی، نمیتونی همچین جابی رو برای لانگ ترم انجام بدی. من پارتنر داشتم، پارتنرم خیلی بیخیاله، اصلا به نسبت به این چیزها خیلی خیلی ریلکسه، خیلی استایل زندگی کردنش و فکر کردنش با من فرق میکنه. بعد از یه مدت سویل اذیتم کرد کار بادی شاپ، به خاطر اینکه آدما رو توی سخت‌ترین شرایط زندگیشون میدیدم. بعد از تصادف، مگه چند بار آدم تو زندگیش تصادف میکنه؟ فکر کن تو همون چند باری که تصادف میکنه هر چند بارش میاد پیش تو. هر موقع اعصاب یارو در و داغونه، آفرین، هر موقع اعصاب طرف در و داغونه میاد پیش تو. یه چیزی شکسته رو تو باید درست بکنی مثل روز اول. بعد از چند سال این کار منو حقیقتش بادر کرد، یعنی واقعا شبا از سر کار که می اومدم، اولا که کارت 24 ساعت است، چون تصادف صدا نمیکنه، تایم نداره، طرف ساعت 3 صبح تصادف میکنه، اولین نفری هم که زنگ میزنه به توئه، چون میدونه تو این کاری، تو میدونی که بعد اون لحظه چیکار کنه. برای همین یه مقدار اون پازیتیو بودن رو تو زندگی ازم گرفته بود. من کلا خانوادگی خیلی آدمای پازیتیوی هستیم، من و پدرم و مامانم خیلی پازیتیویم. آره تو بمب انرژی. آره من انرژیم خیلی بالاست، احساس میکردم اون کار انرژیمو داره سویل میگیره. شب اون شروینه نبودم. چرا؟ چون درین میکرد طرف انرژی منو. تو فکر کن در روز من 2-3 تا تصادف میدیدم، طرف میومد پیشم ماشین، حالا یا خودش یه ذره کج و کوله شده بود یا نشده، یا بیمارستان بود یا نبود، خودش حضوری میومد، خیلی حال مردم بد بود. تصمیم گرفتم برم سراغ یه کار دیگه یواش یواش، یعنی در کنار بادی شاپ سعی کنم برم یه کار دیگه. خیلی به فیتنس علاقه داشتم از چند لحاظ، چون از بچگی هم ورزش میکردم به طور پروفشنال، تنیس میکردم، اسکی پروفشنال، فوتبال، تنیس تیبل، جیم، فیتنس. تصمیم گرفتم برم یواش یواش توی کار ورزش و داشتن بیوتی سالن و یه به قول معروف مجموعه‌ای درست کردم الان که هم ورزش میکنی، هم میتونی بیای لیزر مثلا لیزر کنی،
هیر ریمووال لیزر کنی، تتو بگیری، ابروهاتو درست کنی. برای کار خانوما کسایی که بلو درای کنی، مثلا خانوما ماشین رو میخوام بلو درای کنن، یه بوتیک درست کردم که خودم هم الان لذت میبرم واقعا. حالا الان که بسته ایم ولی اون موقعی که باز بودیم واقعا خودم از این کار لذت میبردم، مردم رو به هدفشون میرسوندم، کلاینت ها رو به اون گولی که داشتن. ببین تو کارت وقتی ازت تشکر میکنن بابت کاری که انجام میدی خیلی لذت بخشتر میشه تا اینکه همیشه طلب کارن ازت تو کار. تو وقتی چیزی شکسته داغون رو میگیری درست میکنی همیشه یه جای کار میلنگه، درسته؟ یا همیشه اون طرف دیگه اون شیء و مثل روز اول نمیبینه تو ذهنش. برای همین تصمیم گرفتم موف کنم تو این. خب یه سری تالنتام داشتم، همونجوری که میدونی کامدی، یواش یواش گرایش پیدا کردم به کامدی کردن، مخصوصا تو این دوران کووید خیلی تونستم خودمو بیارم تو دید مردم که بدونن من همچین کاری رو انجام میدم. یه سری کارا سهیل برای درآمد نیست، واقعا یه سری کارا رو میکنم به خاطر اینکه عشقشو دارم، دوست دارم مردمو خندوندن، لذت میبرم. الان تو نشستی اینجا، من دوست دارم یه کاری کنم تو حال کنی بخندی، این ازش لذت میبرم. ببینم این داستان ماشینه رو که تعریف کردی، حالا البته خیلی جالب بود چون از یه دیدی گفتی که من از این دید بهش نگاه نکردم که یه سری آدمی که تو بدترین حالت ممکن هستن و بعد یه وسیلهشون هم در و داغون شده و اون باید تعمیر بکنی، یه داستان اونجوری از اون دید داره. یه زاویه دیدی دیگه هم اینه که شاید مثلا یه نفر پیدا بکنه بگه که من از درست کردن یه چیزایی لذت ببرم، میدونی؟ یعنی شاید عمدتاً آدمایی که مثلا توی کار تعمیراتن شاید مثلا به همین سمت هم هست. حالا کلمه تعمیر اصلا نمیدونم کلمه درسته، چون این کسایی که با کار بادی شاپ میکنن معمولاً ماشینا رو مثلا اپتیمایز هم میکنن یا مثلا بعد یه جزء اون تیپ شغلایی هم هست که آخه توی کانادا و امریکا هم خیلی مثلا طرفدار داره. یعنی مثلا من الان میاد توی ایران داشتن بادی شاپ، البته این اواخر شده بود، یه سری بودن سیستم میبستن و اینا، از اونها داستان شده بود. ولی گفتی علاقه ماشینت بود. علاقه ماشینت باعث میشد که بخوای بفروشیش یا مثلا تعمیرش بکنی؟ یعنی منظورم میفهمی مثلا آره فکر میکنم ببین این موضوع ما بگم گاز دوست داری بدی مثلا بشی پشتش گاز بدی. آره البته کلا ماشین رو من دوست داشتم، حالا هنوزم نه به اون شدت ولی دوست دارم. ببین موقعی که خودت یه چیزی رو با دست خودت درست میکنی لذت بخش تره، ولی موقعی که تو یه کاری رو ران میکنی، منیج میکنی و اون وسیله به دست کسای دیگه داره درست میشه و ریسپانس، یعنی مدیریت تو رو اون موضوع از اینکه خودت با دستای خودت درست کنی کمتره، فوکست روش کمتره، اونقدر لذت نداره که خودت با دستای خودت یه چیزی رو درست میکنی. آره خیلی کار خوبیه، خیلی کار پردرآمدیه. اینا رو نمیشه به قول معروف ازش چشم ولی بشید. من تو جریانش هستم آجی، هم چند تا دوست دارم که بادی شاپ دارن، هم اینی که مثلا این سری دوست دارم که بادی شاپ داشتن خیلی دنبال این بودن که مثلا با تک و اینا بخوان اینو دوباره، همون بحثی با هم کردیم با تک میتونی توی هر چی بکنی. و خب این داستان این که این تو تراک ها خب یکی از دارکی در این بیزنس ها بکنم، بیزنس های تو تراکان یا این بیزنس ها که ماشین تو وسط خیابون اگه خراب بشه میان میگیرن یا هر کی زودتر دیده و نمیدونم بعد ماشین تو میبرن کلی بلا سرش میارن و بعد از اینشورنس کلی میکنن. همه اینا استرس داره برای کلاینت و کلاینت استرسشو به خاطر اینکه دستش به جای بند نیست و نالج این کارو نداره، حق داره یا کارش چیز دیگه ایه، ترانسفر میکنه رو شونه‌های تو، میگه که تو برای من انجام بده، در صورتی که اتفاقی که آردی افتاده به قول تو این همه بعدش هم بردن و داغون کردن و کلی چارج کردن. کلا اگر بخوای بیزینس تو، حالا رفتیم تو بیزینس بادی شاپ، بخوای با تو تراکا قاطی کنی بیزینس تمیزی از آب در نمیاد. ما خودمون فوکسمون بیشتر اون زمانایی که کارم میکردیم روی اینشورنس ها بود که با خود بیمه ها کار کنیم مستقیما و ورد آن ماوت، یعنی کلاینت ها خودشون سرویس خوب بدیم بهشون که همیشه برگردن، یعنی کارکرشون ما بودیم. یعنی تا اونجایی که من خودم توی این بیزینس دست داشتم همیشه کلاینت هم ریترن کلاینت بودن. ادورتایزینگ می‌کردیم توی رادیو، خیلی
فعال بودیم به خاطر اینکه تو همون لحظه داری رانندگی میکنی. آره بیزینس کلا هر بیزینسی اگه دارک سایدش رو نگاه کنی بیزینس کثیفی میشه دیگه. یعنی تو وکیلم که باشی پول زیر میزی بگیری بری کاری کنی اونم ترس داره. من رفیقم وکیل ولی آخه اون تو تربه مثلا تو وقتی میگی وکیله یارو وکیله مثلا یارو درس خونده مشتیه تو تراکا. آره. بعد من دیدم یعنی اونایی که من دیدم از آخه دیدی که الان هر چی تو دنیا میگی شما چرا به این دست از عزیزان مثلا از این زحمت کشان مثلا توهین کردی، ولی اون دسته از تو تراکایی که من دیدم واقعا کف خواب نعشه‌ای بودن که واقعا میدیدیشون میترسید. آره. آره. و نمیدونستی اصلا اعتماد نمی‌کردی ماشین تو بری دستشون ببرن. درست میگی. آره من خیلی سال با به قول معروف جامعه توتراکی دیل کردم. همیشه همشون میگفتن you're too good looking for this job. به من میگفتن به تو نمیخوره این کار. راست هم میگفتن. واقعا کار آسونی نیست. حالا میخوام اینو بهت بگم که من یه رفیقی داشتم وکیل شده بود، 2-3 سال از وکالتش هم گذشته بود. من یه روز دیدمش گفتم چطوری کارت چطوری؟ گفت خوبه و اینا ولی یه ذره میترسم. شعر میگفتم چرا؟ گفت افتادم تو یه گروه مافیا، اینا میان به من نمیدونم پول میدن ساعت نمیدونم چند هزار دلاری میدن که یه سری کارا براشون بکنم. خیلی ترسیدم. منظور این که تو هر تقریبا بیزینسی یه همچین کیسایی هست که تو مجبور میشی یه موقعی کار کنی یا از جلوت رد میشه یا به قول معروف تمپتیدت میکنه که دست بزنی به اون کارا یا نه. کلا اوورال که نگاه به این کار میکنی کار استرسفول و برای من برای شخص من کار استرسفول و زیاد اینو دیگه الان ولی جمعش کردی نمی‌کنی. خیلی تک و توک اگه کسایی که منو میشناسن زنگ بزنن اگه اتفاقی براشون افتاده کمکشون کنم. بیزینس بازه. من فروختم سهم خودم رو فروختم به پارتنر قبلیم، ولی آره کسی اگه مثلا اتفاقی براش بیفته زنگ بزنه حتما کمکش میکنم، میفرستم کارش انجام میشه. الان بیشتر فوکسم روی از لحاظ ماشین بیزینس ماشین بیشتر روی فایننسینگشه. یه مقدار اومدم توی یه شاخه دیگهش برای کسایی که کردیت خوب ندارن، تازه کردیت دارن، مخصوصا تو این دوران کووید جاب ندارن، دنبال ماشین میگردن جای اپرووشون نمیکنه. خب من تو سالها چون تو کار ماشین بودم لینک های خیلی خاص دارم با فایننس کمپانی ها، پرایوت لیزینگ کمپانی ها که میتونم اپرووشون کنم خیلی راحت. آره تو خودت یواش یواش شبیه این داستانا که هر کاری داری به ما بگو ما برات انجام میدیم. وقتی 16 سال 18 سال توی کشور زندگی میکنی، تو اونم یه شهر کوچیکی مثل تورنتو، همه چی میاد زیر دستت، همه نوع آدمو میشناسی، همه نوع. یعنی واقعا من خیلی از بچه‌ها که تازه میرسن از ایران سری زنگ میزنن آقا من اینجا گیرم چیکار کنم، چون تو میدونی بعد چیکار کنه و اون راه رو رفتی. الانم خیلی توی اون قسمت ساید کار ورزشی که میکنم خیلی سعی میکنم کمک کنم به مردم، حالا از لحاظ روحی، از لحاظ فیزیکیشون، از لحاظ زندگی کاری روزمرهشون تا اونجایی که بتونم. چون تو هر رشته های خیلی مختلفی هم دست داشتم، تجربه دارم توی کار. مثلا حتی همین خونه خرید و فروش کردنم دیگه، آدم به اندازه خودش چند بار خونه خریده فروخته، حالا ما یه ذره بیشتر اونم تجربه پیدا کردم. حالا اینکه مدرکش گرفته باشم نه، ولی یه تجربه های کوچیکی دارم تا اونجایی که بتونم کمک میکنم به کسایی که اون چیزایی که میدونم. ببین یه سوالی که من جدیدن از ملت شریف، آره ملت شریف، اونم نه تو پادکست لزوما. خب ببین بعد از شرایط کرونا خب واقعا یه سری اتفاقات جدید افتاده بود که هر چقدر هم حتی اگه میدونستیم به این سمت داره دنیا میره، ولی فکر نمی‌کردیم سرعتش اینطوری بشه دیگه. مثلا ریموت شدن شرکت‌ها، یا اینی که همه دیگه از خونه کار میکنن یا خیلی‌ها میتونن از خونه کار بکنن، و اینکه دیگه لوکیشن فیزیکی برای خیلی‌ها مهم نیست. مثلا نمونهش الان خود من الان دیگه، ما اینجا قبل از اینکه کرونا بشه یه آفیس داشتیم، بعد از اینکه کرونا شد و دیگه کلا کمپانی ریموت شد، اصلا دیگه آفیس رو دادیم رفت. بعد خب خیلی هم تو خونه پروداکتیو تر شدیم. خب دلیل خاصی هم داره دیگه، حالا پروداکتیویتی به خاطر اینکه حالا از اون ور داریم میافتیم، حالا الان انقدر نویز داریم که اون حالا از اون ور باید جمعش بکنیم، ولی خب اولشه داریم یاد میگیریم که چجوری مثلا میتونیم این کار رو بکنیم. یه سوالی که دیگه برای من پیش میاد اینه که
با هم راجبش یه بار با هم صحبت کردیم. اگه میتونستی هر جایی تو دنیا باشی و از اونجا کار بکنی کجا انتخاب میکردی؟ یه جا 3 جا حالا تو بگو. سعی میکردم جای مختلف باشم، مثل همین الان که هستم. الانم خیلی سفر میکنم، ولی کلا لس آنجلس رو خیلی دوست دارم. دوست دارم اگه جایی باشم که هستم الانم همون لس آنجلس باشه، بتونم کار انجام بدم. ولی خوبی همین کاره با تک و به قول معروف تکنولوژی و این اتفاقی که افتاد تو دنیا و هنوزم هست و خواهد بود، فکر نمی کنم چیزی قراره زیاد عوض بشه. برای ما که خوب بود، یعنی میگم برای ما که خوب بود. من خودم رو زود انداختم توی رودخونش، یعنی اون رودی که چون یه جا برای مردم این رودخونه 2 شاخه شد. ببین یعنی سر یه دوراهی همه خیلی هم موندن. این برای کووید به نظرم تولز بود دست مردم، متریال بود که بخوان سری موف کنن، مثل همین موبایل و تکنولوژی آیفون و آیپد و این علمی که سری بعد از تلفن اول اومد چقدر سریع آپگرید شد تو این چند سال اخیر، تلفن‌ها به کجاها کشید. اینم همین اتفاق میفته. قبل از این یه سری تولز به مردم داده بودن، یه سری کمک‌ها، یه سری چیزا بود، یه سری اتفاقات بود. اینکه حالا به قول تو ملت شریف آچماس شدن یه بخشیشون تو این موضوع، به نظرم کمپانی‌ها و کورپوریشن‌های بزرگ و اسمارت آردی میدونستن همچی اتفاقی قراره بیفته، آردی پلان داشتن، برنامه ریزی کرده بودن. من خودم به شخصه همون 1 ماه اول که این اتفاق افتاد سریع مک دیسیژن کردم، به خاطر اینکه دیر میشه. یعنی تو اگر سریع خودتو با کامپیوتر و تکنولوژی اون زمانم آشنا نمی کردی عقب می افتادی. الان تو دیگه آفیس نمی بینی توش ورقه باشه، پیپر و فولدر باشه. اول اونا از بین رفت که کسی که تو آفیس داره آفیسش خالیه، الان چیزی ندارن. اکثر آفیس‌ها یه دونه لپتاپه، یه دونه پرینتر، تلفن خودت هم هست. آره من حتی آفیس تلفن آفیس هم دیگه کسی نداره. مثلا با ملت بعضی موقع بحث میکنم یه جوری میگن مثلا ورک فرام، مثلا ما باید بریم شرکت و اینا. حالا اگه قانون و اجبارش رو بخوای بذاری کنار، اینجوری مگه داری میری اونجا وزنه میزنی؟ تو هم داری میری میشینی پشت میز و کامپیوترت دیگه، میدونی اونی هم که تو بانک پشت میز و کامپیوتر نشسته، اونی هم که تو ریسپشنیست هم پشت میز کامپیوتر نشسته. یعنی همچین اینجوری هم نیست که شغلاتون خیلی فرق میکنه و اینا. فقط قوانین اون کسی که پیشش دارین کار میکنین بیشتر فرق میکنه تا قوانین نیچر کارتون. ولی خب یه اتفاقی که افتاده و من اینم نمیفهمم، این مثلا این داستان این که دیدی مثلا میگم ملت کامپیوتر دیگه یواش یواش باید بلد باشن اینا. پس این همه ملت اینستاگرام و ایمیل و اینا دارن میرن، یعنی اینا بلد نیستن. ولی اینستاگرام اینو چون یه اپ دیگه، حالا به جاش اون یکی اپ استفاده کن برای اون کار. تو اگه اپ اینو بلدی برای این کار، میدونی چرا اینقدر این دنیای این که ما اینو بلد نیستیم بهونه است بیشتر یا چی؟ مقاومته. مردم یه سری ها مقاومت میکنن در برابر یه سری چیزا، یا اینکه نمیخوان قبولش کنن به همین زودی. من یادم خود من یه سالی که بلک بری بود، یادت میاد گیر داده بودیم آقا بلک بری، آیفون 3 مدل داد، ما هنوز رو بلک بری بودیم. میدونی اون تایمش باید بیاد که تو مجبور بشی. یه سری ها خودشونو اداپته میکنن سریع، با سیستم جدید، مدل جدید پیش میرن. مثل اینکه از ایران میان یه سری روسری برمیدارن، سریع عوض میشن. یه سری هنوز روسری دارن میرن بیرون. بستگی داره کی تو خودتو به اون سیستم و به اون اتفاقی که افتاده اداپته کنی. به نظر من برای یه سری از شغلا به قول تو که پشت کامپیوتر و همون تلفن رو لازم داشتن، یه کامپیوتر زیاد فرقی نکرد از اینکه خب خیلی هم تایم حتی سیو میکنن دیگه. سر کار لباس بپوش، سر صبح پشو، کافی درست کن، صبحونه درست کن، برو تو ترافیک، پارکینگ گیر بیار، برو سر کار، بعد دوباره برگرد همین روال و دوباره برگرد. خب الان نشستی تو خونت، اینور آشپزخونته، اونور دستشوی عمومته، اونور مبلته، میخوای پشت مبل کار کنی، پشت مبل کار میکنی. یه سری شغلا سوال مثل شغلای ما که پرسونال ترینینگ و یا مثلا هیر درسینگ و یا لیزر و یا یه سری چیزایی که واقعا دیگه ببین تو دیگه هرچی تکنولوژی هم بدونی دیگه توی یه سری کارا رو تو
میتونی 2 بار موهای خودتو بغلشو بزنی ولی همیشه نمیتونی. باید بری پیش هیردرسر. یه سری کارا که من میدونم تا 10 سال دیگه برای اونام یه داستانی میاد، یه 2 تا قیچی چاقو میاد برات با ربات کلش وای میسه چخ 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 مدل میدی برات میزنه، اونم اتفاق خواهد افتاد. ولی الان که داریم صحبت میکنیم سال 2021، من فکر کنم برای یه سری شغلا یک عوض شدنش باعث شد که آدمایی مثل من بیان یه سری آدم و یه سری افرادو که هنوز سختشونه. ببین جیم رفتن برای خیلی ها، اصلا من یادمه پارسال میگفتم من لایو ترینینگ دارم آنلاین از پشت موبایله، همه میگفتن هیچی جیم نمیشه. آره دقیقا. من الانم ولی حالا ادامه بده، نمیخوام واسه حرفت بپرم، منم خودم موافقم، ولی من الان شروع کردم خونه. منم از اینا بودم که من اصلا ناجی کلا نمیتونم، من معلم نمیتونم داشته باشم، میدونی. یعنی من یادم مدرسه هم که ایران میرفتم، دبستان، راهنمایی، دبیرستان، اصلا منتظر بودم معلم یاوه‌گوییشو بکنه تا من برم خونه درس بخونم، میدونیم. و دوست داشتم تایم خودم بردارم، پیس خودم بردارم، سر زمان خودم بخونم که نمیخوندم دیگه، عملا میشد همون تا 4 صبح 3 صبح و اینا. و حتی الان هم مثلا پیانو مثلا میخوای یاد بگیری، باز ترجیح میدم که خودم یاد بگیرم تا برم پیش یه معلم. حالا تو اینو بحثش بده تا دیگه جیم همینجوری بودم که حالا با یوتیوب ویدیو و اینا این کارا رو میکنی و اینا. حتی خب روشاش هم آدم بعد واقعا یه هدفون آهنگ مشتی و اینا بذاری میتونی، ولی جا هم میخوای واقعا. یعنی الان من یواش یواش تو خونه واقعا نمیتونم دیگه، من الان دیگه رسما نمیتونم تو خونه ورزش کنم. آره میدونم یه مقدار سخته، ولی بهت بگم همش عادته، یعنی همون مجبور شدن است. وقتی دیگه ببینی مجبور باشی دیگه میگی آقا جیم بسته است دیگه، کجا برم؟ یا اصلا الان بازه، اپوینتمنت باید بگیرم، بعد اسممو بذارم تو لیست، کجا بلنشم برم؟ جا باز میشه، حوصلش میاد، اون فرد مورد نظر رو پیدا میکنی که دوست داری باش ورزش کنی. من همین داشتم میگم خانوما یا آقایون پارسال بهشون میگفتم پاشید بیاید پشت دوربین لایو بزنید، گروه 100 نفر 200 آدم وایسادن ورزش میکنن، میگفتن نه ما فقط جیم، الا بالله باید بریم جیم، یا اینکه این پرسن بعد خودمون. هی ما گفتیم آقا چند ماه گذشت، همون آدما 70-80% تکست دادن آقا we are willing to start. آخه چیکار کنن؟ ولی من سوالم چیکار؟ منم الان کار دیگه نمیتونم بکنم. آفرین. اجبار، ببین الان اجبار کردن تو خونه بشینیم دیگه، باعث میشه که تو بشینی اون کارو انجام بدی. حالا از این ور میپیچی، از اون ور میپیچی، یه دوری این وری میزنی، ولی در آخر تو باید اون کارو انجام بدی. حالا الان مدلی که ما خودمون ورزش میدیم نه جای زیادی میخواد واقعا، نه وزن و وسایل خاصی میخواد، یعنی همون ریزالتو میبینی تو باورت نمیشه که از پشت دوربین با روزی 1 ساعت ورزش کردن 5 روز در هفته 4 روز در هفته همون ریزالتی رو میبینی، شاید به مراتب بیشتر و افیشنتر روی بدنت تا اینکه بلنشی بری جیم خودتو دور خودت بچرخی. یعنی باور کن من کلاینتایی دارم، خب الان تقریبا 1 سال شده دارم این کارو میکنم، هزار نفر، خب آنلاینه دیگه. جیم که داری لیمیت داری، مثلا ماهی 50 نفر میتونن بیان تو جیم سایز من، 50 نفر تو لیمیت داری. ولی وقتی تو دنیای تو تکنولوژی is unlimited، یعنی هزار نفر الان تو این 1 سال اخیر با من ورزش کردن که تو این 5-6 سالی که من جیم دارم 1000 نفر نشدن که تو آنلاین با من ورزش کردن. یعنی ما الان اومدیم چیکار کردیم؟ ما الان یکی از این بیزینساییم که بادر شدیم دیگه، هرت شدیم، یعنی از پشت کامپیوتر نیومدیم پشت کامپیوتر. ما الان اومدیم یه چیزی رو داریم به مردم میشناسونیم، یه چیزی رو. ببین یه موقع بیزینست ثابت شده است، حسابداری همه میدونن آقا حسابدار کارش 2 ضرب در 2 4 بده به دولت تکسشو درست کنه، اینو اینجوری کنه اون اونجوری کنه. دکتر تکلیفش معلومه، مورگیج بروکر تکلیفش معلومه، کاری با این نداره که بیاد به تو یاد بده که آقا پشت بیا من مثلا آنلاین این کارو انجام میدم. کار با ایمیل و
همون اسکن سال‌هاست داره انجام میشه. ولی یه کارایی مثل ورزش که همیشه آدم‌ها عادت داشتن برن توی یه لوکیشنی، یه سری وسایل، یه سری ترینر، یه سری آدم ببینن، الان ما بیشتر فوکسمون شده از این که بخوایم پول در بیاریم، این که مردمو عادت بدیم که بابا آنلاین باحاله، پشت بیایید آنلاین ورزش خب ببینم کنیم. تو منو میتونی الان متقاعد بکنی که منی که ترجیح میدم خیلی تو یوتیوب برم ویدیوهای رو قبل ریکورد شده رو ببینم، چرا باید این اتفاق لایو بیفته؟ حتی مسلما میتونی الان بهم بگی خب انرژیش بیشتره، انگیجمنت داره امکانی، ولی ملت چرا لایو؟ الان بهت میگم علتش اینه که ببین تو آردی انگیجمنتی رو از دست دادی با نرفتن جیمت و ندیدن آدما. وقتی میای تو دنیای مجازی، وقتی که میبینی یه ترینری پشت دوربین باهات خیلی کانکته، مثل یه آدمی مثل من که تو حتی داری آب میخوری از پشت دوربین میبینت تا بهت میگه آب کمتر بخور یا نخور، یهو آبو میذاری زمین میگی مگه این یارو منو دید؟ حتما انگیجمنت لایو و لذت بردنت با اینکه اسم تو من صدا کنم تو اسپیکر خونت بپیچه بگم سهیل برو بریم این ست مال توه، تا اینکه تو یوتیوب یه چیز ضبط شده باشه، نه من تو رو بشناسم نه تو منو، یا اینکه اصلا یه آدمی باشه که میلیونز ویور داره، تو بری وایسی بگی خب حالا از کجا شروع کنم. چون مقدمه نداره کار و پایان نداره، تو گمی نمیدونی که آقا این ویدیو رو بذارم نه آره بذارم. چاشنیش هم بیشتره دیگه. آفرین، چاشنیش بیشتره. بعد آدما حرف میزنن اون زیر، مسیج میدن، شولدر درد میکنه اونجا میزنی شولدر من درد میکنه همونجا جواب میگیری. ببین اون کامیونیکیت کردنه پشت دوربین با ترینر، دقیقاً اون حالا نه خیلی 100% ولی اون فیلینگ رو بهت میده که تو هم توی یه جمعی یا تو هم با یه ترینری داری حضوری کار میکنی. تو الان خودتو با ورزش بیشتر اسوشییت میکنی شغل کاری تو، چون الان این وسطا گفتی دیگه آرایشگاه و اینا هم داری، من نفهم ماشین یو الان آرایشگاه رو داری این هم داری الان یا چی؟ ببین کار فایننس من که خب همه چیش آنلاینه و روی وبسایت و اصلا کار خاصی قرار نیست انجام بشه که فیزیکی باشه. کار ورزشیم که خب جیم دارم، یه دونه اینجا دارم تورنتو، یه دونه تو الی که خب بسته است. هر کیم از من میپرسه کار چیه میگم من جیم اونرم، جیم دارم و پرسونال ترینرم، خودم هم پرسونال ترینرم. بعد میپرسه که ورزش میدی به من؟ میگم نه من به تو ورزش نمیدم ولی ترینر دارم که بهت ورزش بده. یعنی شغل من مشخصه. شغل من برای بیزینس من داشتن جیم، منیج کردن جیم، ادورتایز کردن برای اون جیم و فیس اون جیمه. یعنی حالا میتونیم بهش بگیم من خودم برای بیزینس خودم مدلینگ میکنم. نیرو دارم، آدمایی دارم که اونا ترین میدن، یعنی هر کسی هر کاری رو نمیتونه بکنه. تو باید یه سری ارگانایزیشن ها رو، منیجمنت ها رو انجام بدی که اون ترینینگ خیلی اسموت‌تر و روونتر اتفاق بیفته. این از جیمم. کار تبلیغات میکنم هم برای بیزینس خودم به طور جدی و هم برای یه سری از بیزینس های خاص که اسپانسرم میکنن، به هم یه پولی در ماه میدن یا پروداکت میدن که من اون پروداکت رو استفاده کنم، براشون تبلیغ کنم و همیشه سعی میکنم اون پروداکت هایی رو انتخاب کنم که یک خودم استفاده میکنم، ریزالت دیدم، دو اینکه بیلیو دارم بهش، یعنی فقط استفاده نمی کنم که نشون بدم، بیلیو دارم به اون پروداکت، میدونم اون پروداکت وقتی سهیلم از روی اعتبار من بره روی وبسایت بخره، بعد با اون پروداکت چیز بدی ازش در نمیاد، با کانفیدنس بالا. فعلا مشغول این کارم. این لایو هم که الان خودم ترین میدم همون ادورتایز کردنه. من الان دارم یه به قول معروف زمینه ای رو درست میکنم توی این دنیای ویرچوال و مجازی و فکر میکنم از نظر خودم یه قدم جلوتر از ترینرها و جیم اونرهای دیگم فکر میکنم، به خاطر اینکه زودتر خودم رو انداختم تو این دسته رودخونه و سعی میکنم هم تیممو هم کلاینتامو با این مدل متد
زندگی کردن در رابطه با ورزششون عادت بدم و بهشون بفهمونم که بابا این بالاتر از اونه. ببین شروین، حالا این نیم ساعتی که الان گذشت اصلا رسما این اینترو بود، میدونی، یعنی فقط ما رو بشناسن. آره آقا من این هستم اون هستم و اینا. ولی یه چیزی که خیلی دوست داشتم مثلا کلا با راجعش صحبت بکنم این بود که این بحث مایندسته و من خودم شخصا به این نتیجه رسیدم که خیلی راجع به این نیست که اسکیل یه سری آدم‌ها چیه یا آدم‌ها چی کار میکنن. خیلی هم راستش رو بخوای تو زندگی برای من اصلا مهم نیست که آدم‌ها چی کار میکنن. درسته. و طرز تفکر آدم‌ها، این نمیدونم سریال قورباغه رو دیدی یا نه؟ یکی دو تاشو دیدم. اولش یه چیزی میزنه میگه هر چیزی که تو ذهن شماست اون، ولی واقعا واقعیت داره. یعنی تو واقعا به هر چیزی که فکر بکنی، کلیشه‌ای هم نمیخوام حرف بزنم که به هر چیزی فکر بکنی به واقعیت میپیونده، میدونی، اونو مادر بزرگ منم میگفت. ولی واقعا یه اتفاقی میفته وقتی به چیزی فکر میکنی، میدونی، واقعا there is a creation process happening، یه پروسه ساخت ایده سیده. چون من به همه کارهایی که تو زندگیم کردم به هر حال ایدهش خنده شوخی توی جمعیت چند سال پیش شروع شده تا مثلا 4-5 سال بعد ریالایز شده ایده، میدونی، یعنی به واقعیت پیوسته و یواش یواش متوجه میشی که تو همون موقع که به چیزی فکر میکنی به هر حال این یه جایی ساخته شده، یه جایی سیف شده، یه جایی یه فضایی رو گرفته به شکل خیلی فیزیکلی. یعنی اصلا نمیخوام یه ایده دادی یه روزی هم کردیش، نه، ولی واقعا این اتفاق داره میفته. و برای همینه که من خودم شخصا نسبت به افکارم خیلی حواسم هست. یعنی اصلا سعی میکنم که یه دفعه مثلا به چیزی که میخوام نشه خیلی هم واقعا فکر نکنم، چون دیدم که اگه به چیزی فکر کنم و انرژی براش بذارم اتفاق میفته. میدونی، و مسلماً هم از زمان قدیم جملات قصاری بوده که میگفتن که مثلا اگر به چیزی فکر کنی شما همانی که در افکارت هستی. خب آره، ما میشیدیم گفتیم بله معلومه که میشه، ولی یواش یواش درکش دارم میکنم، میدونی، دارم درکش میکنم که به یه چیزی که فکر میکنی اون اتفاق میفته، داری حسش میکنی، داری نمیگه شاید حتی باورم کردیش برات اتفاق افتاده. ببین من خودم سوهیل خیلی به منتورهای مختلف گوش میکنم رو یوتیوب وقتی وقت آزاد دارم. یکی از اصلی ترین نکته هایی که خیلی اکثرا نشونه، یعنی 100%شون صحبت میکنن که یکی از شاخه ها و تکنیک های کارشونه همین فکر کردن به مسائلی و چیزایی و آرزوهایی که تو داری و میخوای بهش برسی. ببین به نظر من ذهن انسان خیلی قدرتمنده. مثلا تو دیدی یه سری دراگای مختلف میزنن، به ذهنشون به کجا میره و چه اتفاقاتی میفته. پس ذهن یه قدرت، یه فرکانس خیلی خیلی قوی داره. این که توش دعوتی نیست. حالا توی یه سری از انسان‌ها بالاتره، توی یه سری از انسان‌ها پایین‌تره. یه سری ها فهمیدن خودشونو پیدا کردن، یه سری انسان‌ها، یه سری آدم‌ها هنوز پیدا نکردن اون موضوع رو. علت پیدا نکردن اون دسته‌ای که پیدا نکردن اینه که تمرینی نداشتن روی این اتفاق. ببین این از فکر تا عمل خیلی راهه. یعنی تو موقعی که فکر میکنی تا اینکه به پروسس به عمل میرسونیش واقعا یه دنیا راهه. مخصوصا اگه بخوای یه کاری بزنی یا یه کار خیلی خاصی رو بکنی. یه نقطه داریم A، یه نقطه داریم Z. نقطه A اون نقطه‌ایه که یه آیدیایی یا یه آرزویی یا یه ویشی توی ذهن تو میاد و رد میشه، اون نقطه A. حالا که تو این A رو میگیری، این آیدیا رو میگیری، چجوری تو ذهن خودت رشدش میدی، بزرگش میکنی و به سمتش میری، یه تمرین خاص میخواد. یعنی تو واقعا باید اگر این موضوع رو بیلیو داری، الان شاید خیلی ها بشتم میگم بابا چت عمره، نه، اگر واقعا رو اون فکر و آیدیا یا هوپ یا ویش یا آرزویی که کردی فکر کنی، در موردش روش تمرین کنی، شفاف سازیش کنی تو ذهنت، پخشش کنی، بزرگش کنی، بازش کنی، بعد
به قصه فیزیکش میرسی. بعد از اینکه یه ذهن اول تو ذهنه، اول یه انرژیه، یه جمله است، اول یه کلمه است، تو میگی میشنوی یا میاد تو ذهنت. بعد اینکه میای الان من تشنمه میگم کاش که آب بود. آب وقتی دارم این حرکت دست من تا بذارمش لب دهنم بره بالا قورتش بدم بره پایین بگم آخیش تشنگیم رفت، یه سلسله مراتب انجام شده دیگه. تو باید رو اون کار کنی که بعد از اینکه اون فکر یا اون آرزو یا اون چیزی که داری رو چجوری به اون عمل برسونی. یعنی حالا بگی اوکی من بلند شم، حالا پشم برم 2 تا جا ببینم، 2 تا آدم. دقیقاً اصلا همین رو دارم میگم دیگه. میگم همینجوری سنه که داره میره بالاتر، حالا نه که نتیجه سن باشه ها، نتیجه تجربه است. آره نتیجه تجربه است. من اصلا میگم من یه جذابیتی که زندگی برام داره، من اصلا نمیفهمم که خب دیدی مثلا همه میگن آقا زندگی اینجوریه و اونجوری، خیلی ناامیدن. یعنی ما مثلا اومدیم که نمیدونم رنج بکشیم و نمیدونم ما اومدیم که مثلا اذیت شیم و که حالا اینا هم هست، اینا هم جزء سافرینگ و اینا هم جزء قضیه بازی هست. ولی من ناخودآگاه یه جویی هم توش دارم میبینم، مثل همون جوجه هست که داره تخم داره میاد بیرون، داره سرشو بالا میاره میخواد از بیاد بیرون، با حال بازیه دیگه. مثل کرمس که میخواد از آب خودشو بکشه بیرون، خاک بیاد بیرون. مثل ماهی هست، مثل به هر حال یه چالش گیمی، یه بازی داره اینجا اتفاق میفته، بازی زندگی. میدونی هر اتفاقی تو دنیا، هر تکنولوژی، هر چیزی، هر بسکتبالیستی، فوتبالیستی، هر آدم معروفی، هر بازیگری، هر کسی به نظر من اون راه و اون فکر رو عملی کرده تو اون راه. یعنی تو از اونجا که فکر میکنی تا به اون هدفی که میرسی رو بتونی عملیش کنی. یعنی هی در موردش فکر کنی و خب وقتی هم یه چیزی فکر میکنی اتفاق میفته دیگه. تو هی داری فکر میکنی که الان آب بخورم، خب الان آب بخوری، خب ببینید به همین سادگی آبه که تو الان فکر میکنی که خب الان میخوام برم مسافرت، خب میخوام برم مسافرت، دور فردا بیدار میشی میخوام برم خب بلند میشی بوک میکنی میری دیگه. آره، یعنی تو اون کارو تو به دست خودت انجام میدی چون تو مغز توئه. بعد یاد میگیری این کارو. میدونی من واسه همین میگم اولش که اینو میگن چقدر ساده است. مثلا الان به یکی بگی با خودت اینو بگو، یارو معلومه خب این کار میکنه، ولی یواش یواش اینو یاد میگیری که چجوری تمرین کنی، چجوری تو ذهنت بیاری، چجوری حل و فصلش کنی، چجوری به نتیجه برسونیش. واقعا یا تمرین میخواد و یادگیریه. و به نظرم هم تمرینش از چیزای خیلی کوچیک میتونه شروع بشه. حتی از یه ماشین خریدن. تو آرزو کنی که یه ماشین رو دوست داری. من به یه منتوری گوش میکردم میگفت بنز میخوای، پشو برو دیلرشیپ بنز رو نگاه کن، دست بکش روش، پشت فرمونش خودتو ببین. تو نمیتونی بگی من بنز میخوام تا حالا بنز ندیدی یا دیدی یا تا حالا توش نشستی، تا حالا اون فیلینگ درایوینگشو نمیدونی. برو فیل کن چی رو میخوای ریالایز بکنی. تو چیه بنزو میخوای، کدوم فیلینگ ماشینه رو میخوای، کدوم خونه رو میخوای. برو خونه رو ببین، برو نگاش کن، برو بپرس چند هستن، ببین چقدر تو با اون خونه فاصله داری. پیکچر کن اون کسی که میخوای باشی یا کاری که میخوای بکنی، همون از الان زندگی کن. من یکی از دوستان بهم پریروزا میگفت من پیکچر میکنم. من پیکچر میکنم. گفتم آقا پیکچر میکنی، منم میکنم، منم 1000 تا چیز پیکچر میکنم. کدوم شفاف بود، کدومو از پشت شیشه بخاری ندیدی، شیشه بخار کرده، کدومو صاف و کلین دیدی. اونایی که صاف و کلین دیدی شده تا الان. یه ذره فکر گفت آره راست میگی. اون چیزایی که بعد ببینید چقدر اونو صاف و خودتو واقعا با رنگامیزی. یعنی سهیل من یه منتوریشون میگفت با رنگامیزی دیتیل باید داشته باشه. میگفت دیتیل فکر کن. این که حالا من فکر میکنم خونه میخوام، که خونه میخوام، نه خونه چند خوابه میخوام. ببین این که داری میگی، ولی میگم من تلاش هم میدونی چیه، اینا رو اگه مامان بابای برات تعریف کنن حرفای کلیشه است. خب ولی ما یواش یواش واقعا داریم میبینیم داداش این کلیشه ها. ببین اگه نسل در نسل اینا رو تعریف میکنن تا حتما نباشد چیزی آره. مردم نگوین. ولی خب واقعا منم دارم یعنی تاچش کنم. این مثلا من الان که خودت داری اینو مثلا برای من داری تعریف میکنی و من مثلا خودم به دور و برم هم یه نگاه میندازم، مثلا تک تک آیتمایی که اینجاست، اگه اون پیانو اونجاست، اگه اینا رو من ایمیجین کردم. من روزی که اومدم میدونی ممکنه بود مثلا
طولم بکشه. 3 سال برای من از ایران برگشتم دوباره زندگی از صفر، واقعا صفر کفا دوباره مثلا بخوام بسازم. ولی تک تک این که مثلا چه میدونم اون قاب عکس کجا باید باشه، چه تیپ گلایی باید تو خونم بذارم، چه گله رو دیدم. همه رو دیدی. آره همه رو دیدی که الان میتونی تا گلدونه رو میخری میذاری اونجایی که باید باشه. حالا ممکنه بعدش بگی خب بعد 2 روز نه اشتباه کردم این برباد می بود، ولی تو اونو دیدی اول که اون گلدون رو خریدی گذاشتی. من واقعا بهت بگم شاید توی یه چیزای روزمره خیلی معمولی، یعنی تو از خونت که میای بیرون تا سر کار چه جوری میری رو تصور کردم و شده. یعنی نه که چرا قرمز و سبز کنم و اصلا تو ذهنم از الی میخوام بیام تورنتو، باور میکنی تو ذهنم میدونم که چجوری میرم فرودگاه، تو فرودگاه چجوری دارم راه میرم، چه اتفاقی میفته، میشینم کجای هواپیما، چی میشه، بعد میام همین میگم من آدم احساس میکنه یه راز و رمزی رو یاد گرفته الان که یه احساسی هم لذت بخش. آره ولی واقعا I rather much to share it. میدونی؟ آره ببین من فقط یه نکته رو به اونایی که دارن الان اینو میبینن و میشنون فقط یه نکته رو میگم، تمرین کن. هر چیزی رو تو تمرین کنی. خب ببین تو الان چیزی که من تو دوست دارم، تو دفعه اولی که تو رو من دیدم من واقعا از خنده روده‌بر شده بودم، دلمو واقعا گرفته بودم و اصلا نمیدونستم که کارهایی که تو داری میکنی یکم چیز بود. یعنی مثلا خیلی حرفه‌ای بود و بعد من نمیدونستم که این جابته این کاری که تو داری میکنی یا اینطوری هستی یا اینجوری هستی. ولی خب کسی هستی که وقتی میای هر جا که وارد میشی دور خود جوی داری، همیشه دورت شادی هست، همیشه انرژی جایی که هستی اگه یه جا بری مثلا انرژیش مثلا 20 باشه یهو در عرض چند ثانیه 100 میشه. خب میخوام ببینم که حالا بعضیا با دیفالت دی ان ای شون رو نمیدونم مود و حالشون رو اون ویولنتی که هستن و اینو من خیلی قبول دارم این حرفه رو. مثلا من مدیتیشن میدونم مثلا تیپ مدیتیشن من چجوریه. من تیپ مدیتیشنم مثلا موقعی که استرس دارم من خودمو شبیه آدیو ویو میبینم، شبیه فایل صدا هستن که اینجوری بالا. من وقتی چشام میبندم میگم که الان چه جوری، بعد سعی میکنم هی اینو مثلا چون آدیو ویو هم پایین هم بالاست دیگه، من سعی میکنم هی هم بالام بزنم هم پایینم بزنم تا وسط شم. یعنی چشام میبندم سعی میکنم خودمو بیارم روی ویولنت دیگه، این واقعا فریکونسی رادیو و اینا رو پیکچر میکنم. یعنی مثلا حالا یه نکته هست ممکنه بعضی آرگومنتشون اینه که چون یه ببین خیلی چیزا هست که ما فکر میکنیم همه اونجوری هم ولی نیستن. مثلا من خودم خیلی آدم ویژوالیم، من فوق العاده آدم ویژوالم، یعنی من همه چیو تو چشم میبینم یا با خودم خیلی حرف میزنم و فکر میکردم که مغز همه آدما و همه انسان‌ها اینطوری کار میکنه. ریسنتلی اکچولی بعد از اینکه با یه سری از آدما صحبت کردم و اینا فهمیدم نه آجی خیلیا اینطوری نیستن. خیلیا مثلا اصلا قدرت این پیکچر کردن و این ویژوال بودن و اینا رو ندارن. یا یه فیلمی بود ونوم، نمیدونم دیدیش که امینم ساوندترکش رو خونده بود. نه. یا مثلا اون یه جایی هست تام هاردی توش بود اتفاقا. مثلا این یارو ونومه که رفته بود تو ذهنش مثلا باش صحبت میکرد و من اینجوریم که اینم دقیقاً مثلا منم با خودم خیلی صحبت میکنم. مثلا من واقعا با خودم اینجوریم که سول چطوری خوبی داشت، من انگار 2 نفرم میدونی و فکر میکنم همه اینجوریه. یعنی من با خودم 2 نفرم داشت چطوری، مثلا یکی بهم یه چیزی میگه اینجوریه که این حرفی که بهت زد ناراحت شدی، میدونی با خودم خیلی حرف میزنم و فکر میکنم همه اینجوریان و بعد یواش یواش دارم میفهم که آقا خیلی ها اینجوری نیستن و بعد برام داره سوال پیش میاد که آیا من همیشه اینجوری بودم، آیا من تمرین کردم، آیا این چیزی که من به خودم به وجود آوردم و آیا فریکونسی من اگر اینطوریه لزوما بقیه اگر اینجوری نیستن من با اینکه صحبت بهشون بکنم. ببین من نمیدونم اینجوریه. من سوالم اینه ازت شروین یا سوالم که نه بیشتر دارم باید بحث ازت بپرسم این نظر تو چیه. چون من و تو اگه مثلا آدم شادی هستیم نمیتونیم بریم به یه نفر بگیم داداش انقدر غمگین نباش تو هم شاد باش. آره. فرق قضیه کجاست فکر می‌کنی؟ ببین این که میگه آدم‌ها با هم فرق میکنن 100%. هر کی از چه بک‌گراندی اومده، با چه دی ان ای اومده، او مثبت او منفی، خونش چیه، مودش چیه، زندگیش چجوری بوده، گذشته آدما به نظر من حالا غیر از این موضوع دی ان ای و خون و این داستانا گذشته آدماست که آدما رو میسازه امروز روز که میبینیشون. اون مسیریه که طی کردن به اونجا، به اون نقطه رسیدن که حالا داونن،
حالا خوشحالن، حالا کجای زندگیان. به نظر من خودم این قضیه تصویرسازی رو توی شاید بگم 95% لحظات روزمرم استفاده میکنم. یعنی استفاده میکنم که دیگه الان بعد از مدت‌ها دیگه دست خودم نیست، اصلا چیزی نیست که من استفاده کنم، این اتفاق میفته. الان قبل از اینکه بیام اینجا اینو من تصویرسازی کرده بودم که الان میرم اینجوری هم میرم پیش سهیل، همیشه هم گشتم من گشتم هم میشه وسط اینترویو که الان شده. یعنی همه اینا رو من تصویرسازی کردم، ساختم تو ذهنم، خیلی هم اسموت اتفاق میفته، خیلی هم راحت میره جلو. حالا اینکه یه سری از آدما این انرژیشون یه مقدار بیشتره، یه سری از آدما اصلا کمتر، یا اصلا تو این مایه ها نیستن، اصلا تو این مدل زندگی کردن نیستن. اونم یه مدله. ببین تا موقعی که کامپلین نکنن آدما از اینکه از چی دارن اذیت میشن یا اینکه چرا حالشون خرابه، اونم یه مدله. مثلا من ازت پرسیدم که تو اگه میتونستی هر جای دنیا که باشی کجا رو انتخاب میکردی. ببین من چون این سوال از همه خیلی میپرسم، خب هر کی هم یه سری جواب دارن دیگه، واقعا خب خیلی شخصیه دیگه. مثلا یکی دوست داره مکزیک باشه، یکی دوست داره فرانسه زندگی کنه، ولی باز من این سوالا رو میپرسم چون خودم دارم دیتا جمع میکنم و من آدمیم که ببین آدما خیلی پرایوتن کلا. یعنی چیزی که من ابزرو کردم تو دنیای فعلی، حالا شاید مخصوص ایرانی‌ها باشه یا شاید فقط همه جا باشه، ولی آدما پرایوتن، آدما خیلی راحت، انقدر هم زخم خوردن آخه. میدونی کلا آدما اینه که مثلا مسائل مالیشون مثلا باید به خودشون ربط داشته باشه، مسائل شغلشون به خودشون ربط داره، مسائل زناشوییشون به خودشون. آجی ولی من انقدر وکالم راجبه. من با دوستام من مثلا دوستام مثلا باشون میرم میبینم، مثلا حالا مثلا بچه‌ای که داون تاونن، مثلا اگه حالا مثلا یه کافی بخوایم بریم با هم بخوریم و اینا، مثلا تا من میرسم یه چه خبر، مثلا من به رفیقم میگم چه خبر، اونجوری که همه چی خوب خدا رو شکر عالی، تو فقط به من یه چه خبر به من بگو تا من برات بگم که پام درد میکنه تا برات بگم که چه میدونم با پارتنرم چی شد، که سر کار چه اتفاقی افتاد، که فردا قراره چیکار بکنیم. و این راستشو بخوای من اصلا فکر کنم یکی از اتفاقای خوبی که بر من افتادی که من یه مقداری به نظر خودم مایند سبک و لایت و هلتی دارم، اینه که من چیزی رو تو خودم اصلا نریختم. میدونی یعنی من انقدر بروز میدم اصلا من اصلا میدونی مثل این میمونی که همه رو انتقال دارم میدم روی یه هارد دیسک اکسترنال، میدونی. و من احساس میکنم بقیه خیلی گارد دارن و ترسیدن و حرف ولی من میگم آجی یکی از دلایلی که راحت زندگی میکنی و انرژیت بالاست در روز و همیشه مثبت نگاه میکنی همینه، به خاطر اینکه خودتو خالی میکنی، چیزی توت نمیمونه. ببین من سگا رو دیدی ناز میکنی بلند میشن یه تکون میدن. یکی از دوستام خیلی حرف جالبی میزد، میگفت این استرس رو خالی میکنه از خودش با این تکونی که میده. اون استرس، چون حیونا مخصوصا مثل حیونایی مثل سگ و اینا استرس تو رو میگیرن. یعنی تو اگه ناراحت باشی، دیدی سگم ناراحت میشه میاد گریه میکنه، باهات لیست میزنه، خوشحال باشی دور و برت میپره، پس حس میکنه تو چه شرایطی هستی. اون تکون دادن سگه همیشه به من یه درسی یاد داد که خودتو تکون بده، خالی کن، بریز بیرون. امروز اومدم اینجا انرژی بد گرفتم، اصلا روش کار نکن، اصلا بهش نگاه نکن، از این درک رفتی بیرون، یه دونه مثل سگه خودتو تکون بده، همه رو بریز بیرون بره. وقتی بخوای رو نگاتیویتی های دور و برت فکر کنی، بخاطر که تو آپشن داری، دست توی و مغز تو و قلب تو اگه بخوای رو نگاتیویتیات فکر کنی، پافشاری کنی و بروزشون ندی، حتی پوزیتیویتیاتو توی خودت نگه داری، جایی نداشته باشی برای بیرون ریختن این انرژی یا این اصلا انرژی نداشتنت، حتی غمت نتونی بریزی بیرون، حتما فرق خواهی کرد با بقیه آدم ها. حتما پروسس هیل کردنت کنتر جلو میره. من دقیقا میفهمم تو چی میگی، چون خودم هم مثل تو هم خیلی بازم، خیلی هر جا میرم همینی هم که هستم. همین باعث میشه که ریلکس باشم،
انرژی خوب داشته باشم، تو هم که داری با من معاشرت میکنی یا بغلم واسه داری با هم یه درینکی میخوریم یا حرف میزنیم لذت ببری. چرا؟ چون چیزی رو از تو قایم نکردم. همه چی رو بازه، حرفام از ته دلم داره میاد، چیزی رو قایم نمیکنم، نمیپیچونمت، چون باور دارم که انسان ها انرژی همو میخرن و میفروشن، حالا نه مالی، همین داد بده بسونی. اصلا کلا دنیا ترانزکشن همین انرژیه. آفرین. و واقعا به نظر اصلا من آفرین، شاید درست گفتی. اینی که داشتم بهت میگفتم که یعنی داشتم همون اولش گفتم که ببین ما یه رازی رو نمیگم حالا ما به عنوان یعنی یواش یعنی فکر کنم کل همه موجودات زنده حتی اون گل گیاهه که در رشد میکنه دنبال، حالا ما شاید یه مقداری به عنوان انسان این کانشس تر شدیم راجع به این که داریم میفهمیم که چه جوری میشه. من فکر کنم یواش یواش داره بده به سور ترانزکشنه رو یاد دستت میاد. آره. چی بدم چی بگیرم، میدونی کجا انرژی چی بفرستم چی بگیرم. تو اگه نگاه کنی از چند سال پیش به این ور دوستایی که داونن یا که همش مشکل دارن رو کات کردی. خودت هم نمیدونی کات کردی. الان تو اگر بی‌حوصله باشی هر روز و زندگی رو به نگاتیویتی باشه، ببین چند تا دوست از دست میدی. الان آدما همه دنبال آدمای پوزیتیون، همه دنبال کسایی هستن که بتونن انرژیشونو به همدیگه خوب بده بسون کنن، رد و بدل کنن. تو الان میرسیدم مثلا استارباکس، منو میبینی، همین حرفی که زدی، من اگر انرژیم اون انرژی باشی که تو دوست داری دهن با میکنی، میگم چه خبر، میگی شری، اصلا همین میخوام بگم. اصلا نکته که میخواستم بگم اینه که من در عمل مثلا معروفم به آدم قرقرو، یعنی انقدر همه منو میگن سهیل چه قرم، یعنی من الان اگه اینجا نشسته باشیم یه قرم میزنم که آقا هوا منفی 4، میدونی، ولی همیشه بچه‌ها میگن قرای سهیل بامزه است، به خاطر اینکه منم اولا یک احساس میکنم ناراحت نیستم، دو دارم میخوام اون حسه رو سریع منتقل بکنم، ازم بیرون بره، تنها نمونم. یعنی حتی مثلا بعضی موقع مثلا من اینجا هم نشستم یا دارم میرم دستشویی، پارتنرم مثلا پا میشم میگم آقا من دارم میرم دستشویی، بعد میگه چرا میگی؟ میدونی چرا که من برم یاب بخورم؟ همش در حال شیر کردن. آره همش در حال شیر کردنم و به خاطر اینکه هی بروز میدم که یک اولا خیلی میخوام میساندرستود نشم، چون حاجی ملت بعد تو فقط کافیه 2 دقیقه نگی من رفتم در سر یخچال آب بخورم. حالا توی یک کیس خیلی کوچیکو دارم مثال میزنم، ولی باورم یعنی شاید به قول تو این بده بسون انرژی که داریم صحبتش میکنیم بعدها فهمیدی که تو اون پاشودی رفتی بودی آب بخوری، مثلا رفیقت پیدا کرد تو رفتی اون پشتا یه کاری کردید مثلا، میدونی، یعنی یواش یواش اینا اومده دستت که داری این کارا رو تو زندگی میکنی. و همون حالا نمیدونم آیا این هنر زندگی کردنه یا ولی هر بازی اینجوریه، میدونی تو بسکتبال که باید شروع میکنی بازی کردن چجوری توپو کی باید بگیری دستت، چقدر باید بپری تا به توپ بری، همه چی هی داره میاد دستت دیگه. میدونی یعنی مثلا لمش داره میاد دستت. و مثلا پوکر بازی میکنی یواش یواش میفهمی که کی مثلا قراره مثلا انقدر احتمال مثلا تمرین است دیگه. تو همونجوری که میری هی پوکر بازی میکنی، بسکتبال بازی میکنی دیگه، هی روز به روز آدم بهتر میشه، شاتاش قوی تره، دستای بهتر میبره. این دلیل اون ادامه دادن اون کار است، اون اتفاق است. اینکه تو یه کاری رو هی ادامه بدی، هی انجام بدی، حتما به ثمرات حتما خوب میرسه. یعنی اگه کاری که باشه که نگاتیو نباشه، مثبت باشه و به اون سمت مثبتی ببریش، حتما اتفاقات جالب تو زندگی آدمو میفته و افتاده. حالا شروین ببین، من میخوام یه جوری این قضیه رو، چون نمیخوام خیلی چیز نباشیم، کلیشه‌ای نباشیم، بگیم انرژیتون خوب باشه، بیاین به هم دیگه انرژی بدین، حرفای مثبت بزنین، چون اتفاقا من خیلی خلاف این کارو کردم. من اتفاقا حرفای مثبت خیلی نزدم، میدونی، همش قوره رو تو اکیپ قوره رو من دارم میزنم، ولی خب نمیدونم there is something که اون قوره خیلی بد به نظر نمیرسه بیشتر. چجوری میشه اینو آرتیکولیتش کرد؟ چجوری میشه اینو قابل لمس کرد که این قضیه چیه؟ چون
این حرفا میدونی از این شبیه حرفا شبیه کتابای موتیویشنال میمونه، میدونی انرژی خوب داشته باشین، این کارو بکنین، اون کارو بکنین، صبح که خواب پا میشین با خودتون. ولی واقعا هست. ببین یعنی به قول تو شاید باید بکنی تا باورت شه. من یه چیزی رو باورت نمیشه این چند وقت، و اینم خب به خاطر اکسپوز کردن خودت با ببین به خاطر وجود این که الانم ببین برای ما تو دنیایی هستیم که تو میتونی انتخاب بکنی تمام وقت تو اینستاگرام با اطلاعاتی که همه دارن میذارن بره، یا میتونه با پادکست و اخبار و آدمای خفنی که تو دنیا هستن. و یواش یواش شروع میکنی یک پترنی رو تو ریکگنایز کردن، یعنی شروع میکنی به پادکست کل آدمای موفق گوش کردن، کتابای کل آدمای موفق گوش دادن، یه پترنی رو ریکگنایز میکنی. یکی از که مثلا همشون یه کارایی رو دارن میکنن، مثلا بلا استثناء همه آدمایی که موفق شدن شانس و واقعا یه مرتبه بزرگی رو میدونن که شانس توش بوده، یعنی واسه همینه که خیلی هامبل و خیلی حواسشون به این هست که مثلا اتفاقایی که تو زندگی براشون افتاده به خاطر این بوده که خب مثلا لاکی هم بودن توی زمان درست، یعنی فول کردیت نمیکنن. خب یه پترن دیگه که بین همه آدمای موفق هست گراتیتوده. خب که یادت ما هم مثلا بچه که بودیم مثلا بزرگ شدیم فیلم‌ها رو می‌دیدیم، مثلا می‌دیدیم مخصوصا که مثلا تو این فیلم‌های خارجی و مسیحی‌ها مثلا موقعی که غذا میشه شروع می‌کردن مثلا خداوندا آره مثلا ممنون از این، و همیشه برای ما مثلا یه فاز مثلا این جزء چیزای مثلا اینطوری بوده که اوه پس این فقط از اون خانواده‌هاشن که مثلا این کارو می‌کنن، یعنی مثلا برای ما شده بود لاکچری، مثلا یه چیزی که مثلا خانواده‌هایی که خیلی با دیسیپلینن و نمیدونم از بچگی بچه‌هاشون مثلا اینجوری می‌فرستن اونان که این کارو دارن میکنن. و بعد یواش یواش تو این پترن گراتیتود یا سپاسگزاری رو یواش یواش داری میبینی، و بعد اولش برای تو اینجوریه که احساس میکنی یه چیز دینیه، احساس میکنی که مثلا داری شکرگزاری میکنی برای اینکه حالا فردا خداوند از دست تو راضی باشه و اینا. بعد یواش یواش یعنی منظورم اینه که چون به ما بعدم آموزش داده شده شه، بله یعنی حتما، یعنی مثلا ما همه چی رو اول دیدیم، مثلا به ما همون اول گفتن سیگار نکشین، بعدا ما فهمیدیم چرا نباید سیگار بکشیم، میدونی همش به ما گفتن ورزش کنین، بعدا فهمیدیم همه چی رو ما برعکسش رو دیدیم، خیلی بد، یعنی آموزش افتضاح. در صورتی که تو اگه زمان قدیم وایکینگ‌ها رو نگاه کنیم مثلا توی ترایب و اینا مثلا یه دایه‌ای بوده، یه میدونی یه ویزدام و آدمایی که مثلا پیر خرد بودن بچه رو تربیت می‌کردن و با داستان سرایی و با استوری رو با هیرویسم. ما همینجوری مثلا من چند وقت پیش داشتم فکر می‌کردم مثلا ما همینجوری رفتیم مدرسه شیمی رو خوندیم 1 استو 2 استو 3 مثلا نفهمیدم اینا چی ان. یعنی الان من مثلا حالا ویژوال و مثلا با این تکنولوژی و یوتیوب اینو تازه دارم میفهمم مثلا این چی شد، این اتم و مولکول و اینا میاد کنار هم اینجوری میشه، میدونی؟ یا مثلا فرق این با اون چیه. حالا اینو می‌خواستم ولی به توش برسم که مثلا میگم چیزی مثل سپاسگزاری رو ما خیلی نفهمیدیم چرا این کارو میکنن، فکر کردیم یا مثلا دارن چوسی میان یا مثلا خیلی آدمای دینی مذهبی هستن دارن این کارو میکنن. ما بعداً فهمیدیم که داداش تو یه حالت بده که مثلا آقا من چرا ماشین ندارم، چرا خونه ندارم، چرا اینو ندارم، چرا اجاره‌مو و پولشو ندارم بدم. 2 دقیقه، یعنی 2 دقیقه نه 20 صدم ثانیه تو فقط کافیه سوئیچ کنی از چیزای داشتهات سپاسگزار باشی که خداوند ممنون که سقف بالا سر منه و غذا یخچاله و شکمم سیره، و کافیه همین 1 صدم ثانیه، یعنی چون حالا سنمون هم رفته بالاتر داریم میبینیم یهو از مایندست محیط این که وای من اینو ندارم اونو ندارم به یهو یه آدم خوشحال مشتی تبدیل میشی. آره به نظرم باید اول از خودت راضی باشی، یعنی راضی بودن خود آدم از خود آدم خیلی مهمه. تو وقتی از خودت راضی باشی، حالا یکی از مثلا فلان کارش ناراضیه، از یه چیز کوچیک ناراضیه، الان وقتی که راضی از کارهایی که داری تو روزمره میکنی، زندگی که داری، و راضی بودنش هم این نیست که آقا مثلا من راضی ام شما راضی نیستی، حالا چرا من راضی ام چرا تو نیستی، اصلا به این کاری ندارم. به قول تو اگه 6 تا چیز داری 3 تاش نگاتیوه، اجاره خونه نداری، اینو نداری بدی، اینو نداری بدی، ولی 2 تا پای سالم داری، 2 تا دست سالم داری، قلب سالم داری، یعنی میتونی از خودت بابت اون نیمه پر لیوان راضی باشی. این راضی بودن از خود به نظرم خیلی ها رو کمک کرده که برسن به اون هدفایی که دارن. من خودم راضی نیستم. حالا اینم چیزی نمیگم فاز مثلا
بگم من از خودم خیلی انتظارم بالاست نمیگم، ولی خب ببین این که یه انسان از خودش هیچ وقت راضی نیست. این که بگی منم که دارم این حرفو میزنم، صاحب حرفم، در مورد خودم دارم اینو میگم، منم 100% از خودم راضی نیستم. همیشه تو یه چیز بیشتر رو میخوای و این چیز خیلی خوبیه. این خواستن من و تو باعث میشه که ما به سمت پیشرفت بریم. ولی اگه چیزی تو نخوای بگی آقا دیگه من راضیم، خدا رو شکر دمش گرم، همه اون چیزایی که داری ازت گرفته میشه. خب دیگه الان راضی دیگه. اون راضی بودن فقط با راضی کافی نمیاد. اون راضیه یه ناراضی بغلش هست همیشه. حتی برای بیل گیتسی که مثلا این همه ثروت داره، یا ایلان مسک، آره اونا اصلا اتفاقا اونا اصلا خودشون راضی نیستن. آفرین، راضی نیستن. پتانسیل خودشون رو همیشه بغل اون راضیه که من و تو میبینیم فکر میکنیم یارو از خودش راضیه، الان خوبه، درسته، یه چیزایی هم هست که خیلی ها ناراضی هن از خودشون، از اون اتفاقات. ولی به نظر من با همین انرژی خوب، اولا که ببین این داستانه دین و خدا و این ور و اون ور، من خودم به شخصه به این نتیجه سال هاست که رسیدم که کلمه خدا که اولا یک کلمه است، گاد، الله، خدا، هر کی یه چیزی داشت میکنه، به نظر من یک انرژیه. شما دیدیش؟ نه. انرژی ولی دیدی؟ پس اون خداست به نظر من. اون انرژی است که داره کل این دنیا و من و تو و داره ران میکنه. اگر بتونی به اون انرژی وصل شی، خودتو وصل کنی و یه بخشیش همون جوری که تو گفتی با شکرگزاری میاد. حالا از کی؟ تو قرار نیست بگی خدایا شکرت، تو میتونی بگی سهیل مرسی، سهیل شکرت. اصلا شاید همون نفر دومی که دارم خودتی. اصلا همون نفر دومی هم که همون اولش بهت گفتم دارم باهاش صحبت میکنم، شاید همون احساس سینک است. میدونی یعنی یه جورایی ببین همینه اصلا اون رازه، شاید همون داشتیم راجع به رازه صحبت میکردیم. این بحث اینه که هی الان ما به عنوان انسان یه جورایی جدا میشیم وصل میشیم، جدا میشیم وصل میشیم. آدمم میفهمه که جدا شده، ولی حالا داریم به این اورننس میرسیم، داریم یواش یواش میفهمیم کی وصلیم کی وصل نیستیم، کی وصلیم کی وصل نیستیم. و داریم سعی میکنیم دیگه همون ویوه که بهت گفتم من حالا فعلا اونجوری دارم ایمیجینش میکنم. شاید بعداً شبیه یه حباب مثلا پیکچرش بکنم که یه حبابی که جدا میشه دوباره وصل میشه. و شاید دمت گرم سهیل شاید همونه. میدونی اون نفر دومه شاید اینه که تو وصل شدی به نتورک، وصل به شبکه، وصل شدی. اصلا خود دیدی یه کار بد میکنی، بابا مثلا گند زدی سوال، مثلا شلبین گند زدی، من به خودم میگم مثلا بابا مثلا کلم میخوره یه جا بخوام بلند شم، میگم ای بابا مگه حواست نیست مثلا کلتو میزنی. یعنی اون خدای درون آدم، اون انرژی درون آدم که حالا میگیم اسمشو میذاریم خدا، به نظر من هر خدایی توی خدا آدمه. یعنی این که مثلا طرف شده فلانی خدا خواسته، یه حرف دیگه کلمه هست یکی میگه خدا خواسته. کجا خدا خواسته؟ خدای خودش خواسته. من یه سوال خیلی باحالی که حواس مثلا یارو ماشین میزنه یارو نمیمیره میگه خدا رحم کرد. گفت داش خدا همون اول ماشین رو زده بهت، این که نکشتته رحم کرده. اتفاق یه جوری افتاده، اون فیزیک یه جوری اون ماشین خورده که تو نمردی. این دلیل نمیشه که خدا نخواست. کدوم خدا؟ چرا خدا می‌خواست اون نمیره و می‌خواست مثلا فلانی با یه مریضی کوچیک بمیره؟ اصلا اول زد ماشین چی؟ اون سوال اصلا از اونجا باید شروع شه. چرا از اول زد؟ آره دقیقاً. برای همین میگم وقتی به خدای درون خودت پی میبری، وقتی به اون نیروی اون گاتس درونت، من نمیدونم هم جاش کجاست، یکی میگه اینجاست، نه ولی تحقیقات هم دیدی که الان داره نشون میده که میگن این کانشسنسی که تو داری که فکر میکنیم که تو مغز داره اتفاق میفته، یعنی این حالا اسمشو میخوای روح بذار، اسمشو میخوای کانشسنس بذار، میخوای خود باوری بذار یا حس ناخودآگاه بذار، که فکرم میکنیم جاش تو یعنی آلن واتس خیلی یه فیلسوفه که من خیلی دوستش دارم میگه
ما فکر کنیم یه چیزی پشت چشامون. آفرین. میام جاش یکی یه جا. ولی الان این تحقیقات داره نشون میده گاتس فیلینگ هم هست. میگن مغز اصلی تو این گاتس شکم نیست. نمیدونم فارسیش چی میشه. دیدی گاتس یکی رو میبینی یا دل تنگ شده، عاشقی آره. یکی رو دوست داری، مثلا بعد سالها میبینی یه چیزی اینجا دیدی میره و میاد. حالا اون انرژی است، اون گاتس است. حالا بازم داریم از این که داری زندگی داری تو دنیا داریم یاد میگیریم. حالا برقرار کردن رابطه این انرژیایی که ازش صحبت میکنیم، یه انرژی هست و گراتیتود، وصل کردنش به این اتفاقات فیزیکی که تو زندگی میفته. یعنی یواش یواش حالا شاید مدیتیت میکنی، این احساسا رو با گاتست داری مقایسه میکنی، داری توی دلت داری فکر میکنی و یواش یواش شروع میکنی با بدنت هم صحبت کردن. مثلا یکی از دلایلی که مثلا ورزش خیلی خیلی حال میده، ورزش کردن به بهانه کم کردن وزن به نظر من حکم کار کردن برای پولدار شدنه. اون اصلا اون انگیزه رو بهت نمیده، واسه همین نمیکنن، واسه همین این هم آدم چاقداری و این هم آدم غیر پولدار. چون اون اصل قضیه نیست. ولی وقتی ورزش میکنی، شروع میکنی با بدنت ارتباط برقرار کردن، من الان پادردم به خاطر اینکه من الان از بدنم دیسکانکت شدم. درسته. میدونی؟ و من اگه الان شروع کنم یه مقداری به بدنم گوش بکنم، میبینی از خودت ناراضی میشی. آره. توی مقطعی از زندگی الان مثلا به منم گفتی داشت من ناراضی ام. حالا یکی از دلایل ناراضی بودم میتونه همین فیزیکه باشه. آره بدنم داره اصلا باید یاد بگیری گوش کنی. اصلا به نظر من الان نصف قضیه ابزرویشنه. میدونی؟ حالا این سیگنالا میتونه به گاتست بیاد، یا پات ممکنه درد بگیره، یا چشت درد میگیره، سر درد. میدونی من زنگ زدم دکترم، تو کانادا هم که دیدی زنگ میزنی همونجا شیپ یه قرص برات می‌نویسن. بعد مثلا سوال بود که دکتر من نمیخوام خفش کنم، این داره یه چیزی به من میگه دیگه، پای من داره میگه یه جای کار داره میلنگه، چرا میخوای قرص بدی، چرا میخوای خفش کنی؟ میدونی؟ من میخوام ببینم چی میگه. میدونی که یواش یواشم بالا فهمیدم که مثلا به قول تو سر این کار. تو فکر کن وقتی ورزش رو شروع میکنی، این زانوه یا پایت شروع میکنه خوب شدن، تو یواش یواش شروع میکنی از خودت و اون کاری که کردی راضی میشی. یعنی از اون کار راضی. حالا میگی آها حالا شد، رسیدم به اونی که میخواستم. هر موردی رو تو زندگیت میتونی از ناراضی بودن خودت به راضی بودنت برسونی. یعنی تو اگه الان رنت نداری بدی، ناراضی از خودت دیگه. آخه فردا صبح خیلی راحت میتونی رزومه بدی 10 تا جا 100 تا جا، یکیش شروع میکنی کار میکنی 2 ماه بعد رنتت هم میدی دیگه. پس میتونی تو خودت همه اون مراحل رو بری جلو. فقط اینکه الان یکی الان داره میشنوه میگه تو جای من نبودی، بیا جای من هیچ وقت نمیتونم جای کسی دیگه باشم، یا اون نمیتونه هیچ وقت جای من باشه. هر کسی جای خودش، هر کسی مدل خودش، هر کسی انرژی خودش، هر کسی میره جلو تو زندگی با اون اتفاقاتی که تجربه کرده. یعنی الان تو نگاه کن، گوگل ایلان مسک اعلام کرد من دارم یه چیپ میارم، نورالینک میذاره رو لایه بیرونی مغز، با مته خیلی باریک میذاره رو لایه بیرونی مغز و همون کار گوگل رو برات انجام میده. الان تو گوگل میزنی که مثلا فلان استور کجاست، مغز گوگل میگه که اینجاست. گوگل اومد از همین تجربه استفاده کرد، غیر از اینکه یه سری اطلاعات رو اول داد به یوتیوب و گوگل، یه سری بعدش اومد چیکار کرد؟ بعدش اومد گفت خب شروینی که داره دنبال این استور میگرده، سهیل دیروز دنبال همین استور گشته، تجربه سهیل رو تو گشتن اون استور از اون راه پیدا کرد، اوورد گذاشت جلوی من. الان اینم داره با این مایکروچیپ که اسمشو گفتی چیه؟ نورالینک داره همینو انجام میده، میذاره رو لایه بیرونی مغزت. تو الان به من چاینیز صحبت میکنی، من همونجا مغزم داره میشنوه، گوشم دستور میده، اون سرچ میکنه جواب هاواریو تو رو. اصلا خفن ترین فیلمه که تا حالا ساختن به نظر فیلم میتریکسه که تمام این کانسپت ها رو خیلی خوب توش نشون داده، میدونی؟ و خیلی هم منطقیه و خیلی جالب هم هست. یعنی مثلا من یه چیزی که فهمیدم اینه که تمام اتفاقات و دانشی که ما داریم الان داریم میبینیم، مثل نورالینک و به قول تو اتفاقاتی مثل گوگل و اینا الان به خاطر
یه سری اتفاقاتی که داره میفته، حالا مثل قانون مورزلا که داری مثلا با گذشت زمان تو میتونی ترانزیستورها رو کوچیک‌تر بکنی، افیشنسی سرعتشون هم میره بالاتر. این اتفاقا داره میفته، ولی خیلی از اینا رو 100 سال 200 300 سال پیش ما میدونستیم. یعنی مثلا اینجوری نیست که آقا میتریکس مثلا کانسپت فیلم میتریکس اینجوری نیست که ما الان به یه شعور و ویزدامی رسیدیم اون فیلم رو ساختیم. مثلا 100 سال 200 سال میدونستیم که دنیا داره. ایزاک آسیموف اصلا پیشگویی برات کرده، یا پیشگویی که حالا منظورم یعنی نه به معنی، یعنی واقعا میتونی بگی از تو روی دیتا و سرعت پیشرفت تکنولوژی میتونی حدس بزنی که قیافه دنیا چجوری میشه. و کارگردانا کارشون اینه، مثلا کسی مثلا نولان، کریستوفر نولان، یا مثلا تمام این فیلمایی که دیدی اینترستالر رو که داره راجع به مالتیورس و مالتی یونیورس و نمیدونم اینا صحبت میکنن، اینا در حقیقت کسایی که مثل کارگردانایی مثل نولان که مثلا هنر به تصویر کشیدن ایده ها رو دارن، میرن مثلا با دانشمندا صحبت میکنن که آقا من میخوام واقعا مثلا من میخوام بلک هول رو به تصویر بکشم، چجوری بلک هول رو برای من توضیح بده، من میخوام به تصویر بکشمش، میخوام نشون بدم چه شکلیه و میخوایم بیایم بعد ببینیم به چه شکلی میتونه به چه سمتی بره. و اینا چیزاییه که ما داریم الان ابزرو میکنیم و داریم یاد میگیریم. من همین ولی میخواستم میگم خیلی از چیزها رو ما الان داریم میفهمیم که شاید اگه زودتر فهمیده بودیم، یعنی من 100% اگه بچه دار بشم که تصمیمم ندارم بشم، خیلی نوع آموزش دادن بچه‌م متفاوت‌تر خواهد بود که الان نمونهش زیاد داریم می‌بینیم. ولی نه به معنی اینکه مثلا بگم مدرسه نمیذارمش و اینا، نه، ولی کلا ادویکیشن 3-4 تا مشکل خیلی اساسی داره. یکی اینکه پیس سرعت آدم‌ها با هم فرق، مثلا به بچه باید یه سری چیزا رو توی تایمی که می‌بینم باید بهش بگم و با یه پیس دیگه و یه کانسپت رو یه جور دیگه باید بفهمه. و عمل خودت عمل کرده خودت تو اون دوران یا مثلا تو همون وقتی بچه که داری، عمل کرده خودت باعث میشه که اون بچه‌م یاد بگیره خیلی چیزا رو. یعنی الان همین که میگی چجوری تو انرژی خوب داری و همیشه بگو و بخند و شادی، به خاطر اینکه منم پدرمو دیدم متوجه، یعنی تو همونی میشی، همونی رو فالو میکنی که تو دوران بچگی میبینی و یاد بهت میدن. حالا اینم که میگی راجع به دوران بچگی، اتفاقا داشتم به چیزم چند وقت پیش من فکر میکردم، چون من یکی از دوستام بچه کوچیک داره، 1-2-3 سالشه، بعد یعنی 1-2-3 سالشه که یعنی از موقعی که بدونیم تا الان هم منم دارم بزرگ شدنشو دارم میبینم، یعنی از الان 3 سالشه 2 سال خوردهشه من بزرگ شدنشو دارم میبینم و خیلی تجربه جالبی است، این تجربه عجیبیه، داری بزرگ شدن یه بچه رو همزمان داری راجع خودت هم یاد میگیری، وقتی بچه‌ای که داره بزرگ میشه نگاه میکنی خودت هم داری یاد میگیری. و این فیلم‌های دیزنی و پیکسار رو که بچه‌ها الان اینجوری دارن خیلی نگاه میکنن و اینا، خب و واقعا اینا مسترپیسن، یعنی کارهایی که دیزنی و پیکسار میکنه مثل واقعا. فیلم سولو ساخته بود یا مثلا توی استوری 1 و 2 اینا واقعا معلمای بچه‌ها اینان، میدونی، یعنی دارن واقعا داستان‌هایی رو دارن تعریف میکنن به شکل درست. یعنی تو اگه فیلم‌های پیکسار رو نگاه بکنی همش از امید و تلاش و نمیدونم درست زندگی کردن داره به بچه که نه حتی به ما داره یاد میده. من اتفاقا تو که داری میگی همه چی به گذشته خیلی ربط داره، من اتفاقا یه جایی دارم فکر میکنم که عموم بچه‌هایی که شاید یه مقداری ذهن هلثی دارن همون بچه‌هایی هستن که شاید پدر مادرشون براشون تو بچگی پیکسار و دیزنی و اینا گذاشته، یعنی همون بچه‌ای که مثلا با لاین کینگ بود، چون اینا همش درسای خیلی سنگینی. تو الان الادین رو الان لاین کینگ رو نگاه کن، کرکوپرت میریزه. معلم دینی اونجوری نمیتونه دنیا رو تعریف کنه که لاین کینگ بابا شیره برای شیره، ولی وقتی الان میبینی اونجوری به چشت میاد. اون موقعی که بچه‌ای داری اون لاین کینگ رو میبینی یه مدل دیگه ولی تاثیرش مطمئن رو گذاشته، تو زندگیت به حتما رود میذاره. حتما همین پدر مادرم به نظر من بهترین الگوام برای بچه‌ها. یعنی تو دیدی الان مثلا پدرها بلند میشن مثلا صبح نماز میخونه جلو چه ظهر نماز میخونه بعد از نماز میخونه، بچه‌ها هم کار ادامه میده، توتیان دیگه، یعنی میمون میمونن، یعنی هر کاری بکنه اونم میکنه. بچه بلند میشه بابا ورزش میکنه صبح، بچه هم میبینی بعد چند وقت بغلش داره ورزش میکنه. اون لایف استایلی که تو بعد از 30 سال 40 سال 35 سال هر سنی که آدم بچه دار میشن، اون تجربه هایی که جمع کردی رو تو باید نمایش بدی دیگه. یه سری چیزا تو خودت نیست که بگی خود بچه میره مدرسه یاد میگیره، نه،
تو باید مثلا میگم تو زندگی زناشویی هم همینه، تو زندگی ریلیشنشیپ وقتی داری تو یه سری چیزا رو اکسپوز میکنی، نشون میدی. مثلا شخصیت تو الان مثلا گرفرند تو میدونه که مثلا صبح که بلند میشی باید کافی تو بخوری، اینو همون بچه هم که بغلت باشه نگاه میکنه، از تو کپی میکنه و اون میشه روش زندگیش. حالا نه 100% ولی خیلی چیزا رو فالو میکنه. به نظر من اگر همون روش زندگی که خودت ازش راضی رو، یا اینکه خیلی چیزایی که میدونی که اگر الان انجام بدی به طور مداوم تأثیر میذاره روی زندگی خودت اول و بعد بچت، به نظر من بهترین مدلیه که تو میتونی به یه انسانی که خودت تو این دنیا آوردیش و نمیخوای ذهنش آلوده باشه، نگاتیو باشه، بعدها به مشکل نخوره تو زندگیش، با همون تجربیات خودت کاملش کنی. یعنی با اون عمل کرده خودت، نه حتی گفتنت. گفتار خیلی موقع برعکس هم شده، همین سیگار نکش، یواش یواش اصلا شروین تو وقتی اینقدر راجع به خودت یاد میگیری، باره، یعنی خودت میفهمی که این حرفا رو چرا اینجا زدم، اون کارو کردم، بعد تو زندگی. یواش یواش حس همدردیت با بقیه آدما بیشتر میشه. یعنی بیشتر میفهمیشون. آره، یعنی اینقدری که به یارو میاد گیر می چرا این حرفو به من زد، چرا اون اینو به من گفت. داداش گفت که خودت هم با خودت بعضی موقع این کارو کردی و بعد خودت هم از دست خود ناراحت شدی. میدونی، یعنی من بعضی موقع اینقدر میبینم ملت از دست هم دیگه ناراحت میشن و اون چرا این حرفو زد، اون چرا این کارو کرد. من اینجوریام که مگه شما با خودتون اینقدر مشکل ندارین؟ بهش اشکال داره، حق بهش بده، برو بهش بگو، اصلا بهش بگوش من فکر می‌کنم این کاری که کردی اشتباهه یا نه. میدونی، و من احساس می‌کنم این شناختی که از خودت نداریه که باعث میشه که دست بقیه هم ناراحت بشی. آره، خودیابیه و خودتو پیدا کنی. آره. خودتو ببینی تو امروز روز تو این سن کجا وایسادی، چیکار. من همیشه قبل از که به سن 30 برسم خیلی دوست داشتم بدونم 30 چه شکلیه، ببینم چه اتفاقی میفته. از هر کی میپرسم بالای 30 میگن 30 آقا بازی دوازه. من هر کی میپرسیدم 27 سالم که بود میگفتم 30 سالت شده نظرت چیه، میگفت اصلا 30 زندگیت عوض میشه. من نفهمیدم این زندگیت عوض میشه تا زمانی که 30 سالم شد. یه روزی توی 30 سالگیم پشت فرمون یهو به خودم آدم گفتم که شروین گرافیانی الان کیه؟ چی کاره است؟ چیه؟ به چه تکاملی رسیده؟ چی برای ریپرزنت کردن به جامعه و انسانهای دیگه داره؟ بعد فهمیدم اینی که بچه ها میگفتن 30 برسی میفهمی تازه چقدر بازی عوض شده، همین اینه که تو تازه به خودت میای ببینی خب حالا تو این 30 سال چی شدی، کجا رو قراره بگیری. میدونی همه چی یه ذره لولش جدی‌تر میشه و به نظر من چه خیلی باحاله. یعنی مثلا من الان خیلی قشنگه. همین فکر کنم تمام حرفایی که زدی مثلا به اینجا ختم شد، همه اینا رو فهمیده بودی، چیز جدیدی دیگه قرار نیست یاد بگیری. ولی مثل چیونه، مثل قوانین بازی رو مثلا تو فوتبال ممکنه دیگه قوانین بازی یاد میگیری دیگه. آقا خط رد بشه، اوت، آدم اینجوری بره آفساید، نمیدونم این کارو بکنی، گله. ولی دانستنش لزوما، یعنی مثلا حالا با اونایی که میدونی چه جوری زندگی تو پیش ببری الان مهمه. 30 شده، آره. تو تیم هم هستی، داری بازی هم میکنی و خیلی عالیه. یعنی مثلا من اتفاقا احساس میکنم، مثلا من خیلی از موقع با خودم فکر میکنم آقا بس نیست، نمیخوای تو دنیای مثلا بری یه کار دیگه بکنی، از دنیای مثلا دیجیتال بری، مثلا شاید فارم بخوای. چون منم اصلا آدمی ام که همه کاری دوست دارم بکنم. یعنی پاراشوت اصلا میخوام از هر کاری که بشه میخوام بکنم، کار مختلف. یعنی اصلا علاقه خاص یه چیزم نیست. ولی داشتم اینجوری بخوام بگم من تازه اومده دستم قضیه. میدونی تازه الان مثلا من میتونم چه میدونم پوکر برات بلاف بزنم، تو زندگی میتونم برات مثلا کارایی رو بکنم که خیلی وقت بلدمش، ولی الان دیگه فوت و فن میگن. آره دیگه، اون همون بارو بندیلی که تا الان یاد گرفتم، اصلا به قول معروف الان یاد گرفتم ریالایزش کنم. اون تصویری که تو ذهن رو میسازم و الان یاد گرفتم چجوری به واقعیت تبدیلش بکنم. دقیقاً به خاطر همه این تجربیاتی که جمع کردی و تونستی ازشون استفاده کنی. ببین تو تجربه همه دارن، همه تو هر زندگی کردن 1000 تا ریلیشنشیپ همه دارن. کی میتونه از تجربه هاش خوب استفاده کنه برنده است.
تو وقتی این یه چیزی رو خوردی تلخ دوباره بخوری که خب باختی که بازی رو. تو موقعی که به نظر من، حالا 40 نرسیدم، به مراتب هر سنی زیبایی‌های خودشو داره، تجربیات خودشو داره، ولی به قول تو اون قانون زندگی رو دیگه یاد گرفتی. میدونی از این خط بگذره اوته، اینجا بزنی گله، اونور بزنی گل به خودیه، اونجوری کنی پاس دیسک گل میزن. اینو دیگه میدونی. حالا تو این قانون رو چجوری میاری تو زندگیت اپلای میکنی و روش مانور میدی؟ آیا قراره بشی لیونل مسی یا کریستیانو رونالدو تو زندگی خودت برای خودت یا نه؟ مهمه. تو میتونی بازیکن اون بازی باشی، میتونی کاپیتان اون بازی باشی، میتونی اصلا بازی ساز باشی، مربی اون بازی باشی. تویی که انتخاب میکنی کجای اون بازی وایسادی. متوجه چی بهت میگم؟ یعنی اون تجربیات تو بیاری، حالا که 30 شدی یه سری قانون و قاعده بازی رو بلدی، زندگی رو بلدی، حالا بیای از اون قانون و قاعده هایی که یاد گرفتی در کنار این که داری بیشتر یاد میگیری ازشون به طور مثبت و خوب استفاده کنی، بتونی زندگی تو پیش ببری. آره دقیقاً. و میگم مثلا هم جالبه این بازی گیم زندگی جالبه، هم این که من خودم خیلی دلیلی که بهت میگم ناراضیم بیشتر از اینه که احساس میکنم خیلی اتفاق فکر نمی کنم میری وقتی میخونی میفهمی که تویی که هستی الان داری دنیا رو تجربه میکنی، زندگی اتفاق خیلی کمیابیه، خیلی ریره. هنوز که ما اصلا زندگی دیگر هم توی جای دیگر هم نتونستیم پیدا بکنیم. دلت میسوزه. یعنی بعضی موقع اینجوری هم که امروز هم لش کنی و بندازی عقب، دلم از این میسوزه. میدونی یعنی نمیتونم بفهمم که آدما چجوری، بعضیاشون میتونم بفهمم ولی نمیتونم بفهمم. یعنی میتونم بفهمم حس و حالش رو شاید نشته باشی، مغزت چجوری بهت اجازه میده که ولی لش کنی. میدونی میتونم بفهمم که شاید دپرس باشی، شاید دام باشی. لاجیک چجوری آدمایی که سنای بالا دارن اگر سوال کنی همین الان قبطه چی رو میخوری، آمار میگه که اکثرانشون میگن اون کارهایی که دوست داشتیم و نکردیم یا از لحظمون لذت نبردیم. اگر بتونی به نظر من از هر لحظت لذت ببری، الان از همین نشستن من تو سر این میز و صحبت کردن، وقتی لذت بخشه برای خودم و خودت، به گوش بقیه هم لذت بخشه، به دید بقیه هم قشنگه. ولی وقتی من و تو ازش لذت نمیبریم بقیه هم لذت نمیبرن. اون به نظر من توی مومنت زندگی کردن میتونه خیلی راضیت کنه از خودت. من این تجربه رو دارم، همیشه تجربه میکنم. توی مومنت من زندگی میکنم سهیل. آره فکر فردام هم میکنم، ولی هیچ وقت فکر گذشتم و فکرش میاد تو ذهنم که ازش استفاده کنم، زندگیمو ببرم به سمت جلو. اونم یاد گرفتی، فهمیدی اگه به گذشته خیلی فکر کنی فایده نداره. اونم پترنیه که دکویناس کردی، قبلا کردی اون کارو، ولی فایده نداشته. نه اصلا، به جز این که بتونی ازش تجربه بگیری و به کاراتو به سمت خوب مثلا سعی کنی دیگه اون کارا رو نکنی، کار دیگه ای نمی‌کنی، فقط مغز خودتو داغون کردی. ولی وقتی خودتو میاری مثل این فیلم که داری میبینی میزنی میره عقب، میزنی میره جلو، یعنی که آقا اصلا نشستی داری نگاه میکنی. توی فیلمای 10 بار بزن بره عقب جلو، خودت هم فهمیدی این فیلم چی شد، نمیفهمی، اصلا لاست میشی. انسان هم همینه، تو خودت لاست میشی وقتی از لحظت لذت نمیبری، منتظر لحظه بعدی، یعنی لاستی. به نظر من ضعف خیلی از آدما، همونطور که همین الان دارن میشنون و منو نگاه میکنن، فکر میکنم که تو مومنت زندگی نمیکنن. خیلی کار سختیه ولی چه ببین، یعنی از این داستان هست که it's easier to be said than done. easy to say. کار سختیه ولی به نظرم با تمرین میتونی تو آره. چون کلا هم آخه مغز انسان یا اتوماتیکلی تو آینده داره فکر می‌کنه که کار بعدی چیه. آره. یا داری اتوماتیکلی به گذشته فکر می‌کنی. آره. بتونی که بگیریش بیاریش بشونیش اون جایی که باید باشه، یه مقدار سخته، ولی به نظر من هیچ کار سختی سهیل تو دنیا نیست وقتی تمرین. ولی خب میتونی از ورزش یاد بگیری، یا مثلا چون
بحث انگیجمنته، میدونی؟ درسته. تو مثلا تو وقتی داری ویدیو گیم بازی میکنی، تو مثلا داری چه میدونم لیگ آف لژند بازی میکنی یا مثلا چه پلی استیشن داری بازی میکنی، تو پلی استیشن که مثلا به آینده فکر نمیکنی یا مثلا به گذشته که فکر نمیکنی، تو لحظه‌ای. آره ولی تو وقتی میتونی بازی یاد بگیری، تو میتونی بازی یاد بگیری که بازی یه سری المنتایی داره که تو رو نمیذاره از به آینده یا به گذشته فکر کنی. همون المنتایی که از بازی پلی استیشن داری یاد میگیری تو زندگی واقعی اپلای کنی. دقیقاً. الان من همین لذت دارم میبرم، یه سری المنت دورمه، تویی، این میکروفونه، اون دوربینه، این محیطه، میدونی این امروزه که من اصلا وجود داشتم که بلندشم بیام اینجا، اصلا هستم تو این دنیا، وجود دارم که تونستم. میدونی از این به نظرم از لحظاتتون آدمایی که میشنون و دارن میبینن استفاده کنید، به خاطر که واقعا همه گفتن هیچ وقت بر نمیگرده اون لحظات. تو حتی پلن هم که بکنی یه اتفاقی رو دوباره عین همون تکرار کنی امکان نداره اتفاق بیفته. حالا همینو دیگه منم واسه همین پرسم کجا میشه. من میخوام پیکچر کنم. من الان میدونی من مشکلم با قضیه اینه، من الان میخوام ببینم که من چی رو میخوام، چه آینده ای رو میخوام پیکچر کنم برای خودم که اونو ریالایزش کنم، وگرنه همینجوری یه سری اتفاقا میفته، منم میشم ویکتیم قضیه، منم میشم اون آدمی که من نمیخوام اتفاقا برام بیفته، میخوام اتفاقا رو تو بکنم. آره. و اگر تصمیم نگیرم اتفاقا برام میفته. ببین تو دنیا، دنیا اینجوری، اینو 1000 بار دیدی، میدونی؟ یعنی مثلا اگه تصمیم نگیری تصمیم میگیرن، اصلا دنیا اینطوریه. میخوای هر کاری دوست داری میتونی بکنی، هر کاری، یعنی کسی تو این دنیا، به این دنیا واقعا با اینکه خیلی آن بالانسده ولی خیلی هم بالانسده. بله. میدونی؟ یعنی آخرش به هر قوانین فیزیکه واقعا. آره، قانون ترمودینامیک هم همینه، به هر حال آخرش به یه استابیلیتی و اولش به این نا استابیلیتی برسی، بعد به یه استابیلیتی دوره میخوای برسی. نا استابیلیتی خوبه، ولی به نظر من همه این قوانین تو دنیای واقعی هم داره صدق میکنه و اینه که به نظر من پیکچر کردن خیلی مهمه، درست پیکچر کردن و هی به مراتب این کارو کردن. بعدش هم ببین آخه میدونی کی تو لحظه هم میتونی زندگی کنی. ببین زمانی که خیالت راحته که پیکچر کردی، حداقل میدونی تو دیگه که دلایلی که تو لحظه زندگی نمیکنی به خاطر اینکه همش احساس میکنی باید یه سری تصمیم‌ها و یه سری فکرها و یه سری کارا رو می‌کردی، هنوز نکردی. بعد چون این الان مشکل منه، یعنی من میگم من این حرفا رو ما داریم میزنیم، ما الان اکس امام تو لحظه زندگی کردن ما نیستیم. آره ما خودمونم خیلی موقع در میره دست آدم. این که ما نشستیم حالا داریم یه تریبونی داریم مثلا سوال میگیم ما اینیم شما نیستی، نه همه مثل همیم. این که حالا چند بار ببین من به یکی از این منتورا که گوش میکردم میگفت من 12 تا اپیزود دارم حرف میزنم، خب هر اپیزودی هم 1.5 ساعت 100 بار گوش بده. آره میگفت هی بزن عقب، از اول گوش بده بیا جلو. الان این داستان من و تو هم که تو این پادکست داریم صحبت میکنیم این نیست که من خوبم و تو خوبی بقیه بدن، یا اینکه ما بلدیم چیکار کنیم بقیه نیستن. این که هی بگی آقا هی گوش کنید، اینو 5 سال دیگه خودمون گوش کنیم پشمام میریزه. آره هی بگی. یعنی اون منتورم هی میگفت وسط هر اپیزودش 100 بار این جمله رو میگفت تجسم کن، تصویر بکش، به سمتش برو، تو مومنت زندگی کن، مثبت باش. اینو هی تکرار میکنه و بهتون میگه 100 بار گوش بده. اصلا این نکته جالبی گفتیم، چون تو دنیای اینفورمیشن و اطلاعات چپ و راست داریم بامبارد اطلاعاتی میشیم، هی احساس میکنیم اطلاعات جدید گرفتن خوبه. خب و این حجم زیاد اطلاعات، این جمله های مثلا من توییترم، من خودم از این آدمایی که کد پست میکنن و نمیدونم توییت اونجوری میزنن خیلی بدم میاد، ولی خودم همونم که همش یا مثلا از جان لنون یا یه توییت میزنم، ولی من اینجوری هم که آقا این دفتر من، این نوتایی که من دوست دارم میخوام اینجا نگه دارم و من دارم اینجا میذارم. درست. میدونی؟ و نکتهش اینطوریه که تو دنیای پر از اطلاعات اینا هی بهت میاد و چون انقدر اطلاعات زیاده ارزش اینا کم میشه، در صورتی که به قول تو شاید باید کلا 4-5 تا از این داستانا رو بعد یه پادکست و 4-5 نکتهشو برداری همونا رو هی قفل تکرار کنی. الان به خاطر اطلاعات زیاد ما تکرار نداریم و همش داریم میریم تو چیزای جدید و جدیدتر. هی فیلم جدید نتفلیکس، هی فیلم 10 بار باید ببینید داداش، چی نه جدید این نتفلیکس 1 2 3 ببینم. اینو باید این که ما هی داریم تاکید میکنیم، خود من 100 بار گفتم تمرین کنید.
همین تمرین است، همین یکی دو سه تا آیتمیه که تو باید در روز انجام بدی، بقیهش انجام میشه. اصلا تو لازم نیست کاری کنی، خیلی هم سخت نیست، یعنی خیلی دور از ذهن نیست. ما نگفتیم برو $1 میلیون 10 میلیون دلار درار، ما گفتیم آقا صبح که بلند میشی چشاتو که باز میکنی اول به دنیا بگو مرسی که من امروز بیدار شدم. ببین و من فکر کنم یه جادویی توی این قضیه هست. من نمیگم اصلا کل بحث امروز ما اصلا راجع به همین بود، اینی که صبح خواب پا میشی به دنیا سلام میکنی، یه تصمیم میگیری و اون کارو میخوای انجام بدی، یا همون جمله قدیمی که از تو حرکت از من برکت. من نمیدونم، بچه که بودم این جمله خیلی کلیشه‌ای بود و احساس میکردم خودگول زنیه. بعدها که بزرگتر شدیم احساس کردم واقعا اگر از من حرکت واقعا برکت، یعنی واقعا اتفاق میفته. درسته. و هنوز که فقط این هنوزم نمیدونم چرا و چه جوری، ولی فهمیدم این رازه وجود داره. ولی نمیخوام مثلا بدونم چه جوری، شاید حتی، ولی فهمیدم این رازه وجود داره. حالا شاید یواش یواش دنبال این باشم که این جمله از من حرکت، از من برکت، از من این منشو میخوام حذف کنم، چون یه حالت کالکتیوی داره تو دنیا که این اتفاق داره میفته. ولی شیرین واقعا یه رازی هست که فکر کنم هنوز نمیتونم، یعنی فکر کنم هممون با هم شاید علمم شاید هنوز نتونسته بگه، ولی هست، این حرکت هست، یه کاری میکنی میشه. از خودم هم برکت، از خودم هم برکت داره. یعنی هیچی بهتر از خودت نیست که هم حرکت کنه هم بهت برکت ولی اتفاقای خوب میفته پشتش. میدونی من این که دنیا خیلی نامردی اینو خیلی دیدم یعنی همه میگن، ولی نمیدونم کسخل که نیستیم ما انسان همچنان داریم این حرکت ادامه میدیم، بچه دار میشیم، حتما یه جایی باحاله که داریم میکنیم کار دیگه. ولی احساس میکنم یه جای قضیه یه خوبی توش داره، میدونی اون اویلیشو توش نمیبینی. اصلا اگه نباشه انسان زنده نیست. خودکشی میکنن آدما وقتی اون هوپشون اون از دست میدن، به لولای خیلی خاصی میرسن. همین که صبح وقتی اصلا صبح نه، همین بعد از ظهر که میخوابی چشاتو که باز میکنی باید سپاسگزار باشی. نمیگم شکرگزار باشی، کسی هم نمیخواد، نه خدا نمیخواد خودت از دنیا، از انرژی دورت. وقتی که من خودم همیشه همینطورم، وقتی بیدار میشم اول میگم مرسی که امروز بیدار شدم، چون ممکنه اون بیدار نشی. ممکن بود خب میگم بعد یادمون دادن دیگه، یارو نماز میخونه که از خدا بترسه بره بهشت، یا تو نمازی که تو از ترس داری میخونی. من قدیما فکر میکردم آدمایی که نماز میخونن و دعا میکنن و ورد میخونن و اینا پولدار میشن، و واقعا هم واقعیت داشت. دیدم که آره اون آدما پولدارتر و راحت‌ترن. حالا من میگم پولدار چون ماها راحتی رو تو پول میبینیم، من خودم همین شکلیم. مثلا میگم پول داشته باشی راحت هم هستی. خب بعدها فهمیدم که این آدمایی که پولدار میشن یا آرامش دارن، یا اینکه حالا حتما پولداری مالی نمیگم، اما پولدار قلبی، پولدار جنمی، یعنی یکی میبینی واو چقدر این آدم ریچه، حالا ریچ مغزی، ذهنی، انرژی، پولی. اکثرانشون سهیل، ما میگیم نماز اسمشو، مدیتیت میکنن، مدیتیشن دارن. یعنی حالا مال ما مسلمونا، من که خودم مسلمون نیستم، میگم مال ما نماز گروپ تراپی، مال مسلمونا. آره آفرین، مال مسلمونا میگه نماز میگه چی؟ نمیگه فقط بگو مثلا اللهم فلان برو پایین بیا بالا، میگه خودتو از این دنیا دیسکانکت کن، با این کلمات ببر توی دنیای دیگه. بهش میگن مدیتیشن. کالچرهای دیگه، فرهنگای دیگه، هر کی جوری روش اومده، یوگاییه یا اون مدیتیشنیه، با یه سری کلمات اون میگه تو چشاتو میبندی، از این دنیا سعی میکنی خودتو چند ثانیه دیسکانکتد کنی، به اون آرامش روحی و روانی و ذهنی برسی و برگردی تو این دنیا. اون مدیتیشنه خیلی کمک میکنه به آدم‌ها. اصلا بعضی موقع واقعا، حالا اسمشو هر چی میخوام بذارم یه دقیقه بعد چشاتو ببندی، یکی با خودت ببینی چندی. آفرین. و اون ورزشه که تو میگی یکی از بهترین اون، چون مثل بازی مثل PS5 میمونه، اینقدر انگیجینگه، تو رو میبره. آره. تو 1 ساعت نیم ساعت
با دنیا دیسکانکتدی. فکر خودتی و خودتو با دنیای خودتی. یه کاریوگرافی با کل بدنت هم هست، میدونی اینجوری که بگی فقط کار مغزی دارم، کل بدن درگیر قضیه است. بعد در کنار اون مدیتیشنی که اسمش ورزشه، حالا یه سری مدیتیشن ها میشینن چشاشون میبندن، تحرکی ندارن، از لحاظ ذهنی و فرکانسی و انرژی جدا و وصل میشن. یه سری مدیتیشن ها مثل ورزش تو لازم نیست تو حتی اون عرقی که میکنی تمام اون رسوبات، سموم، انرژی بد از پوست و جون خودت بیرون کردی. یعنی ریختیش بیرون، سبک کردی خودتو. یعنی سبک میشی. تو دیدی مدیتیت میکنی بعدش یا میری سونا بخار، بعدش که میای چون دیدی تاریکه، هیچی نیست، خودتی میتونی 5 ثانیه بری اون ور. برای اولین بار ببین دیدی مثلا میگن چیزایی مثل پلک زدن یا گردش خون یا اینکه بدنت عرق میکنه، خب اینا رو مثلا میگن که خب اینا اجزای ناخودآگاهن که دارن این کارو میکنن. مثلا میگن نفس کشیدن و پلک زدن یا ناخودآگاهه. بعد دوره همین آلن واتس میگفتش که داداش اتفاقا چرا میگی ناخودآگاه؟ چون وقتی میگی ناخودآگاه یعنی منظورت که نمیفهمی و دست تو نیست و اینا. اتفاقا تو سوپر کانشسی، تو اتفاقا فوق العاده بدن خودآگاهی داری که همه این کارا رو حواسش هست داره میکنه. تویی که دیسکانکتی، میدونی؟ و تو باید یواش یواش دوباره برگردی تو بازی، بفهمی که آقا من با هماهنگی بدنم با هم داریم این اتفاق میفته، داریم عرق میکنیم و داریم بدنمون رو تمیز میکنیم و داریم دیتاکس میکنیم. درسته. آره واقعا همینه. حالا میخوام اینو بهت بگم، فقط این که آدما میشنون این حرفای ما رو، اولا که قضاوت نکنن کسی رو، دوم از این که فقط تمرین کنن این کارو با خودشون و دنیای خودشون. حالا میتونه انرژیشون باشه، میتونه ذهنشون باشه. فقط تمرین و کانسیستنت باشن، هی تکرار کنن و گیو آپ نکنن. یعنی تو اکثر کسایی که موفق هم هستن، یکی از نکتهایی که میگن ما گیو آپ نکردیم. گیو آپ نکردی به خاطر اینکه فهمیدی که کل داستان اصلا همین تمرینه. وقتی میفهمی اینه دیگه معنی نمیده گیو آپ کنی. تو آقا باید یه تمرینی بکنی. در روز خواهش میکنم وقتی بیدار میشی از صبح اون تمرینات تو بکن. مثلا یه بار اگه من ان شاء الله اگه روزی موفق بشم که میشم، یعنی اصلا همین دارم میگم، اصلا بحث نیست، چون میدونم راز قضیه تمرین کردن. 10 سال دیگه ازت بپرسن بگن شانس آوردی، میگم عمرن داداش. میگی تمرین کردم، میدونستم کار کردم، کانسیستنت بودم و گیو آپ نکردم. و خیلی جالبه الان مثلا میری کوبی برایانت هم الان مثلا میری نگاه میکنی، اونم همین حرفا رو میزنه. مثلا ویدیوهاشو که الان دیگه مثلا دارن خیلی بیشتر پروموت میکنن و اینا، اونم اینطوریه که من از نظر اتلتیک خیلی بدن ضعیفی نسبت به هم داشتم. اصلا دوست نداشتم توی فرانسه، اصلا اونجا 3 سال اونجا بوده، بچه که بوده، بعد فقط تنها راش ورزش بوده. فقط گفت من فقط فهمیدم که 10 سال کوبی برایانت is going to be in the making. میدونی، یعنی من اول باید این کارو کنم، بعد این کارو کنم، بعد این کارو بکنم. و توی بازه حاجی معلومه در 10 سال، من الان 10 سالشو گذاشتم پشت سرم، 10 سال دیگه هم دارم میذارم، 20 معلومه من موفق میشم. آفرین. میدونی دقیقاً همینه. و اصلا اثر لات بازی نیست، راه دیگه ای نداره. اصلا راه دیگه ای نداره وقتی هر روز کارو میکنی. من اینم نشه بعدی، چون دیگه پترن آقا فیلم میشی، معلومه میشی. حتما این که گیو آپ نکنی خیلی مهمه. ببین همه میدونن آسمون آبیه. حالا من چجوری به تو بگم آسمون آبیه به دل تو بشینه مهمه که اون روز آسمونی که نگاه میکنی بگی تو که میدونی آبیه، بگی آخشون آبیه. ببین من چجوری به تو میگم آسمون آبیه مهمه. الان این حرف تاک شو من و تو هم همینه، این که ما داریم اینو میگیم، 100,000 نفر دیگه هم همینو میگن، شاید 2 نفر از مدل گفتن من تو خوششون بیاد. دلیوری قضیه مهمه، مثل جوک میمونه. میدونی مثلا دلیوری، مثلا همین میگم بچگی هم به ما گفتن اینا رو، ولی دیزنی و پیکسار دلیوری درست داشتن. میدونی من متد ورزش دادنم تو همین لایو، اگر 3 ماه با من ورزش کنی هر چند، من اصلا میخوام بیام، مثلا که الان تو خونه الان دارم میبینم ورزش، من فکر کردم منم آخه یکم قرار شدم به ارادم و دیدم اصلا عمرم ورزش نمیکنم. پاشو بیا. من به همه میگم چجوری مرتب و منظمه، روز داره، قسمت‌های بدن داره، میدونی
میدونی که چهارشنبه روز بایسپ ترایسپ، پنجشنبه میدونی روز لگ، مثلا میگی من لگ دوست دارم، پنجشنبه رو کجا مثلا میشه این اطلاعات رو یهو پیدا کرد؟ وبسایت داری که توضیح داده باشی؟ آره روی سوشال میدیا، روی اینستاگرام پیجمون. اسکیجولتو نوشتی؟ اسکیجول نه، وقتی که میای توی چالش اسکیجول میفته دستت، به خاطر اینکه تا رجیستر نکنی برات یعنی مهم نیست که تو اسکیجول من چه خبره. موقعی که آدما رجیستر میکنن میافتن تو اسکیجول. حالا میخوام اینو بگم، من هر چند ماه به چند ماه، مثلا تو الان اگه بیای با من شروع بکنی میبینی که حرکات و ورزشا یک مدله. شاید حتی بعد از 2-3 ماه بگی آقا همش همینه. من جوابت میگم همش همینه. علتش چیه؟ علتش اینه که اون کارو، اون تمرینو من انقدر به تو میدم که تو ماه سوم اونی رو بزنی که من میخوام. این نیست که من به تو میگم دستتو تو بیار بالا، همونی رو بیاری که من میخوام. تو همونی رو میزنی که تو دوست داری. چون من بالا سرت نیستم، من اون ور دوربینم، تو این وری، تو خودتی و خودت. متدی که من گذاشتم همین تمرین است، همین تکرار است. تکرار و تکرار، تکرار و تکرار که تو رو عوض میکنه، تکراره که به تو نتیجه میده. حتی تو ورزش، یعنی من یک مدل اسکواتو میبرم انقدر جلو تا موقعی که تو جلسه 20 همون اسکواتو میزنی، تازه اون موقع اون اسکوات درست شده، داره به تو ریزالت میده. قبلش سوء تفاهم بوده. اصلا دقیقاً همین میگم. مثلا میگم من این سال داری جیم میری ولی این هم دوباره اصلا اون اورنس میاد، میدونی. بعد که دیگه شروع ببین، مثلا من فهمیدم که واقعا اینی که تو همین کارو مثلا تو میتونی شولدر بزنی و میتونی شونه بزنی و تو مثلا میتونی حتی سینه بزنی با هالتر و اینا. اینی که تو بهش فکر میکنی واقعا نتیجهش عوض میشه. یعنی تو شروع کنی واقعا فوکس تو بیاری رو این، یعنی با مغزت واقعا ببینی عضلات رو به عضلات بگی آقا تویی. خیلی قشنگ گفتی. روزای اولی که لایو رو شروع کردم، چون دیسکانکتد بودم با مردم از لحاظ فیزیکی و وزنه و اکویپمنت آدما نداشتن تو خونه. حالا بعد از 1 سال الان خیلیا خریدن و رفتن دنبالش و اینا. اون موقعی که شروع کردم اصلا یکی از متدای کار من همین بود که وزنه تو دست کسی نبود. یعنی اصلا کسی هم وزنه داشت، من میگفتم با بطری آب ما داریم ورزش میکنیم. از چه متدی استفاده کردم؟ همین کانکت شدن ذهن تو به اون عضله مورد نظر ورزش ما. یعنی اگر داشتیم شکم میزدیم، انقدر تو دوربین تکرار میکردم که تو گوشتو بره که فکرتو ببر تو شکمت با فرکانس تو. اینا از کجا یاد گرفتم؟ یه تکنولوژی هست به نام الکترونیک ماسل استیمولیشن، همین EMSی که من جیمشو دارم. این سوتو که میبینی، سوتی که میپوشی با اون دستگاه و لپتاپ و اینا، پیش خودت میگی عجب تکنولوژیه. ولی وقتی میری پشت تکنولوژی رو میخونی میبینی عجب تکنولوژی ساده ایه، ولی چقدر قیافش کامپلیکیتده. این تکنولوژی اومده سوال چیکار کرده؟ اومده از پالسای فرکانسای خیلی ضعیف به جای وزنه استفاده کرده. اون پالسا رو به اون عضله مد نظر میزنه، صفر میکنه، من آفرین تپ میکنه، اون عضله شروع میکنه صفر کردن خودش. چرا؟ چون فشار روشه. حالا تو وقتی میای با فرکانس مغزت، این تکنولوژی از همین علم فرکانس مغز به عضله اومده. تو اگر بتونی با فرکانس مغزت، یعنی با اون برقی که از میدونی که بدن برق داره توش، دیدی که یه سری اصلا یه سری واقعا لامپ روشن میشه با بدن روشن. من که راه میرم جرقه میزنم. آفرین. بدن یه برقی داره توش، ذهن، مغز یه، برای همین ایلان مسک تونسته اون ماکرو رو بسازه، به خاطر اینکه توش یه جریان الکتریسیتی هست. تو وقتی بتونی با ذهنت، با اون جریان الکتریسیتی مغزت، اون عضله رو سفت کنی با ذهنت، یعنی همون کانترکشن رو ایجاد کنی. من الان به تو 10 تا رپ بازو، همین 10 تا ببر پایین بیار بالا، 10 تا بهت میگم بزن،
خودت بزن 10 تا اون مدلی که من میگم بزن. ببین بعد از 10 تا ماسلت چقدر بات میکنه و ریاکشن نشون میده و شروع میکنه سوختن و درد گرفتن، یعنی کار کرده. چرا؟ به خاطر اینکه من به تو یاد میدم چجوری از مغزت اون وزنو با اون جریان الکتریسیتی بندازی رو اون ماسلی که تو ذهنت داری کار میکنی روش. آقا من اونایی که فاز ما رو تا اینجا گرفتن تا الان گوش دادن، من تو رو تو اینستاگرام تگ میکنم. خب بعد هر کسی که بعد اونایی که تا اینجا گوش دادین دیگه، چون خیلی ها رو ما تا الان احتمالاً دست دادیم. اونایی که تا الان اینجا گوش دادن بیان کامنت بذارن 10-20 تا بشیم. من از شروین یه دیل میگیرم که از اون پول نگیره، حتما ترینمون کنه. حتما چرا که نه. آره یه گروه خوب بشین. خودت هم که پاشو بیا یکی دو بار امتحان کن. من همیشه به بچه‌ها میگم یک بار امتحان کنید. آره اگر عاشق تایمت که 12 ظهره ولی سیو میشه، تو میتونی با سیو ویدیو ورزش کنی. و دلیلی هم که اول صحبتمون بهت گفتم که لایو یه وایب خاص میده، وقتی که با من کانکت میشی، حتی وقتی با سیوم میزنی لذت میبری. چون شخص خود منو میشناسی. وقتی میگم سهیل، حالا تو سیوم بوده ها، من زور گفتم سهیل، تو بعد از زور داری میشنوی کرکوپرت میریزه، میگه این که زور زدن اینا ورزشو. من الان دارم بعد از این چجوری گفت سهیل، بخواد انگیجی دیگه بازم. این انگیجمنت هست. من یه جوری بهت ورزش میدم که تو 100% با من انگیج خواهی کرد و لذت میبری. نایس. و ورزش هم از اون چیزاست که واقعا دیگه میافتی توش، دیگه معتاد میشی. آره آفرین. ادیکشن بسیار بالایی داره. به خاطری که اون ماده‌ای که تو بدن ترشح میشه انقدر اعتیادش بالاست که از 100 تا قرص و این همش میخوای، اون درد رو میخوای، اون خالی شدن و ریلکس شدن رو میخوای. آره فقط این که کی و چجوری و با کی خودتو بندازی تو اون بازی، این خیلی مهمه. عالی دمت گرم. قشنگ مشتی 2 ساعت با هم صحبت کردیم. و تا کی تورنتویی؟ من تا 6 فوریه. اوکی، در روز دیگه. راست میگی، الان تاشه دیگه. آره دیگه تاشه. اوکی گود. دمت گرم شیرین، خیلی ممنونم. مرسی با از کسایی که تا اینجا شنیدن، گوش کردن. امیدوارم که جایزه میدیم دیگه، بیاریمشون تو کورس‌ها. خدا وکیلی جایزه هاشون رو خودشون بعدها خواهن گرفت از انرژی و کائنات. اینو اون آدمایی که میخوان جایزه ندن میگن. کسی که تا اینجا رو گوش داده بعد یه 2 هفته بهش ورزش. ما که همیشه جایزه هم دادیم، برای ورزشامون هم کلی جایزه میدیم به خیلیا که تغییر میکنن. واقعا و همینطوره. یه موتیویشنی درست میکنیم که وقتی تغییر میکنن، البته مسابقه درست میکنیم ولی خیلی مینیمایز شده و خیلی تو خودشون. تو فان هم هستی، یعنی تو احتمالاً ورزش معمولا آدم اینجوری که ای بابا بعد برام احتمالاً تو قراره بیای تو اونجا بخندی. فقط میخندی و مخصوصا روزای ابس که خیلی میخندی، به خاطر اینکه اصلا یکی از متدای من تو روز شکم اینه که تو بخندی و اون عضلاتو با خنده باعث میشه که تو اینگیج میکنی. خنده یه بخشی از بزرگی از ورزش منه. دلیلش هم اینه که وقتی داری ورزش میکنی خودت هم راحت تر میخندی. یعنی من زور به وقتی بی رو استیج آدما پول دادن میان میشینن اونجا با کچه و کراوات و لباسای فنسی و ساعت رولکس میشینن نگات میکنن، سخت خندوندنشون، تا اینکه با شلوارک و شورت وایسادن جلوت عرق کردن آماده خندن. به خاطری که ورزش تحرک داره، توش لف داره، اسمایل داره، شادابی داره، آماده ترم برای خنده. برای همین برای خود منم از پشت دوربین خیلی راحت تره که بخندونم آدمو رو تو حین ورزش. حالا من میای تجربه میکنم. آره نه من میام، من حتما سه چنل براتون میام. دمت گرم شیرین، خیلی حال کردم. ممنونم. مرسی از تو.